دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. با ملایمت گفتم منم نگفتم فروزانو عقد کنید که. اون یه چیزیه بین خودتون. حرف من سر این بچه پاک و بیگناهه. فروزان خوب یا بد مادر 2 بچه شماست. درست نیست زیر منت این و اون زندگی کنه. شما که 3 طلاقش کردی دیگه هم قصد نداری برگردی بهش. ولی میتونید یه اتاق تو ده خودشون واسش بگیرید، در حد خرجی بچه‌ها هم کمکش کنید. علی بره پیش ننش، هر از گاهی هم به شما سر بزنه. به خدا که گناه داره. ثواب داره اگه این کارو بکنید. آقام نگاه بدی به هم انداخت و گفت چی شده؟ تو خیرخواه فروزان شدی. یکی از بچه‌هامو کشت بس نبود. تو رو بیچاره کرد بس نبود. میخوای علی رو هم بسپرم دستش، دور از جونش جنازه‌شو تحویلم بده. حسینم از سر اجبار دادم دستش. بچه رو که از شیر بگیره میرم ازش پس میگیرم. آقام حرفاشو زد و بی حوصله از جا بلند شد. دلم نمیخواست ننه رو این وسط خراب کنم. تا جلوی در باهاش رفتم و گفتم آقا، علی بچه شماست. خودتون یه بار بهش توجه کنید، متوجه میشید که این بچه اینجا چقدر اذیت میشه. حتی لحظه لبخند به لبش نمیاد. به خدا گناه داره. بعد از فوت محسن خیلی تنها شده. بعدم که از مادرش و برادر کوچیکترش جدا شده. گناه داره. آقام بی حرف سری تکون داد و بیرون رفت. امید داشتم حرفام کمی روش تاثیر گذاشته باشه. چون واقعا دلم واسه علی میسوخت و حقش نبود تو همچین شرایطی بزرگ بشه. آخه برادر کوچولوم اصلا سنی نداشت. ننه تازه برگشته بود که در خونه رو زدن. به دلم افتاده بود که زبیده خانومه. در رو که باز کردم فهمیدم حسم درسته. زبیده خانوم با اخمای درهم همراه فروزان برگشته بود. منو که دید با خشم گفت هر غلطی دلت خواست کردی، حالا باید برای برگشتنت منتم بکشم. برو خدا رو شکر کن عباس اسمت از زبونش نمیافته. وگرنه هرگز اسمتو نمی آوردم. اینو گفت و با دست عقبم زد و وارد خونه شد. فروزان قبل از اینکه وارد حیاط بشه با التماس آروم گفت چی کار کردی پوری؟ با آقا قدرت حرف زدی؟ سری تکون دادم و گفتم بهش گفتم. منتها هنوز داغ محسن واسش تازه است. میگه نمیتونم علی رو هم بدم دستش تا دور از جونش یه بلایم سر اون بیاره. اما نترس، من بازم باهاش صحبت میکنم. فروزان با صدای خفه‌ای تشکر کرد و اومد داخل. ننه با اخم و روی در هم جلوی زبیده خانم نشسته بود و بی توجه به زبیده خانم داشت چای میخورد. زبیده خانم پشت چشمی نازک کرد و گفت من با آقا حجت حرف زدم. گفتم عروست همچین دست گلی به آب داده. حالا دست پیش گرفتن که باید خونه به نام خانم بزنی تا برگرده. آقا حجت هم گفت چیزی که زیاده زن واسه عباس. واسه چی بریم منت همچین دختری رو بکشیم؟ طلاقش بدید و تموم. هول افتاد به دلم. با نگرانی نگاهی به ننه انداختم. ننه اما اصلاً هول نکرد. با خیال راحت استکان چایش رو تا ته نوشید و گذاشت یه گوشه و گفت خیلی هم خوبه. اتفاقاً من از خدام بود بچم خلاص بشه. یه روز مشخص کنید واسه خونده شدن خطبه طلاق. زبیده خانم اما با حرص گفت یعنی واسه خاطر یه خونه حاضری مهر طلاق بخوره رو پیشونی دختر 14 سالت؟ ننه با خون سردی گفت اگه دخترم یه شوهر درست درمون داشت حاضر بود توی قوطی کبریتم باهاش زندگی کنه. اما با وضعی که پیش شما داره من تا خیالم بابت آینده دخترم راحت نباشه محال دوباره بفرستمش تو اون خونه. زبیده خانم با حرص رو گرفت ازمون. بعد از سکوتی کوتاه با بیمیلی گفت خونه به نامش میزنم، اما به یه شرط. ننه اوقاتش تلخ شد و گفت دیگه شرط و شروط نذار زبیده. والا اگه باد به گوش آقاش برسونه که دخترشو بدون یه دست لباس از خونه انداختید بیرون، فکر کردید میذاره دیگه اسم پوری رو ببرید؟ مگه خودتون ندیدید که آقا قدرت چقدر رو بچه‌هاش حساسه؟ همونطور که به خاطر سهل انگاری این زن و از دست دادن بچه‌اش قید مادر بچه‌هاشو زد و 3 طلاقش کرد. پس شک نکنید اگه بفهمه همچین رفتاری با دخترش شده حتی نمیذاره شما دیگه پاتون رو تو این خونه بذارید. چه برسه به این که بخواید بیایید و واسه ما شرط و شروط بذارید. زبیده خانم که مشخص بود حسابی کلافه شده گفت به هر حال شرط ما برای به نام زدن اون خونه اینه که پوری بنویسه و امضا کنه که هیچ وقت از عباس جدا نمیشه. درسته بچه من به دخترت وابسته شده، اما قرار نیست به خاطر وابستگیش تا تعقیب توقی خورد دخترت بخواد سر ما بازی در بیاره و شما بخوای باجگیری کنی. اینم حرف اول و آخر منه.
اگه پوری امضا میکنه فردا میایم دنبالش. اگرم نه ما یه فکر دیگه ای میکنیم واسه عباس. ننه سری تکون داد و گفت دختر من اگه خیالش بابت آینده‌اش راحت باشه محال اسم طلاق بیاره. شما اصرار داری امضا بزنه، باشه میزنه. زبیده خانم که بعد از کلی تلاش تونسته بود رضایت ننه رو بگیره، غرغر کنان از جا بلند شد و بدون خداحافظی از خونه بیرون زد. علی رو پای فروزان خوابش برده بود و فروزان با گریه داشت موهاشو نوازش میکرد. زبیده خانم که بیرون رفت، فروزان با گریه رو به ننه گفت آسیه خانم، به جون همین 2 بچم قسم، به روح محسنم قسم، من دست از زندگی شستم. امید من فقط همین 2 طفل معصومن. تنها رشته‌ای که منو به زندگی وصل میکنه این 2 بچن. خودت میدونی که من دیگه نمیتونم به زندگی آقا قدرت برگردم. خانومی کن در حقم. بذار بچه‌هام پیش خودم باشن. یه اتاق قد کف دستم باشه برام بسه. یه لقمه نون خشکم جلوم باشه واسم کافیه. فقط بچه‌هام پیشم باشن. خم شد و خواست دست ننه رو که حساب یخماش تو هم بود ببوسه که ننه دستش رو عقب کشید. فروزان اما ولکن ماجرا نبود. التماست میکنم آسیه خانم. کلفتی خونت رو میکنم اگه میونه رو بگیری و بذاری پیش بچه‌هام باشم. من یه زن بدبخت و بی‌پناهم که حتی آقای خودمم چشم دیدنمو نداره. نذار آخرین امیدمو از دست بدم که به خداوندی خدا قسم اگه از دستش بدم خودمو خلاص میکنم از این زندگی پر از درد و رنج. ننه سکوت کرده بود و با عقل خیره بود به یه جای دیگه. انگار که اصلاً حرفای فروزانو نمیشنید. فروزانم که ناامید شده بود از جواب دادن ننه، سر علی رو از روی پاش برداشت و در حالی که به سختی جلوی حقیقش رو گرفته بود از جا بلند شد و تازه اونجا بود که من متوجه حجم زیاد موهای سفید شده سرش شدم. حتی وقتی راه میرفتم دیگه شبیه فروزان گذشته با غرور و محکم نبود. بهش نمی اومد یه زن 30 خورده‌ای باشه، بلکه بیشتر شبیه به زنای 50-60 ساله بود. کمرش از فوت بچه‌ش شکسته بود و زندگیش نابود شده بود. صدای بسته شدن در حیاط که بلند شد، علی از خواب پرید. جای خالی مادرش رو که دید، بنای گریه‌ساری گذاشت. دلم واسش سوخت. از اون طرفم ننه عصبانی بود و میترسیدم یهو تشری بهش بزنه. واسه همین سری دستش رو گرفتم و بردمش تو حیاط. و اونقدر ناز و نوازشش کردم و بوسیدمش و باهاش بازی کردم و قولای الکی بابت دیدن مادرش بهش دادم که بالاخره گریه‌اش کمی بند اومد و با بغضی که گلوشو گرفته بود گوشه‌ای نشست و مشغول بازی کردن با توپش شد. همین که دیدم علی سرش گرمه رفتم پیش ننه. میدونستم تهش ننه میتونه آقا رو راضی کنه تا علی بره پیش مادرش. کنارش نشستم و همونطور که داشتم زانوهاشو ماساژ میدادم گفتم ننه یه سوال دارم. واقعا رضا زنمو رو فرستاده که اگه از عباس جداشم برم زن اون بشم؟ ننه رو ترش کرد و با قیس نگام کرد. مگه رضا مخصوص سرش نباشه که بیاد خواستگاری دختر شوهردار؟ من یه حرفی الکی زدم. تو چرا 2 دستی تحویل گرفتی و فکر کردی زنموت همچین حماقتی میکنه؟ هان از وقتی تو شدی زن عباس زنموت شده جنوما بسم الله. حتی تو عروسی و ختمم منو ببینه نگام نمیکنه. از گوشه کنار به گوشم رسیده که گفته آسیه حقش بود و تا دختراش بدبخت بشن. یکی رو که بدون مراسم عین بیوه زنا با شکم بالا اومده فرستاد خونه شوهر. اون یکی رو هم که اصلا نفهمیدیم که شوهر کرد. ننه اینا رو گفت و شروع کرد به نفرین کردن. خدا خودش جوابشو بده. باشم و ببینم یکی یکی دختراش بدبخت میشن. یهو دلم لرزید و اخ می‌کردم و گفتم ننه این چه حرفیه؟ چی کار به دخترای بدبختش داری؟ ول کن این حرفا رو تو رو خدا. ننه که کمی آروم گرفت دوباره ادامه دادم. میگم ننه میخوای با فروزان چی کار کنی؟ گناه داره به خدا. تو هم که خسته ای از نگهداری علی. خوب بفرستش بره پیش ننش. ننه با حرص پاشو عقب کشید و گفت تو عقل تو سرت هست؟ عجب سوالی پرسیدم. تو اگه عقل تو سرت بود واسه زندگیت این نبود. آخه دختری احمق. من بردارم آقا تو 2 دستی بندازم تو بغل اون زنی که یه هیله‌گر. بعد این همه سال دری به تخته خورده پای اون زنی که از زندگی آقات قطع شده. اون وقت من خریت کنم و دوباره پاشو به این زندگی باز کنم. با ملایمت گفتم مگه نمیگید 3 طلاقش کرده؟ خب از چی میترسید؟ ننه سری تکون داد. این زنی که خود شیطانه. نگاه به گریه‌زاری الانش نکن. وقتش برسه خوب میدونه چطور آقاتو با 1000 جور نقشه بکشه سمت خودش. به هر حال سری که درد نمیکنه رو دستمال نمیبندن. بعدش من چی کار حسنم؟
علی بچه آقاته و اختیاردارشم اونه. اونم تشخیص داده و صلاح دونسته که باید من بزرگش کنم. تو هم خیلی هنر داری، زندگی خودتو جمع کن. لازم نکرده واسه من تعیین تکلیف کنی و راه جلوی پام بذاری. طاقت بو نبرده پای اون برگه کوفتی رو امضا بزن، برو سر زندگیت. به خدا پوری، یه بار دیگه همچین غلطی بکنی گیس به سرت نمیذارم. نه، حرف زدم با ننه بیفایده بود. بی‌حوصله از جا بلند شدم و رفتم سراغ جمع کردن وسایل سفره. فردای اون روز اول صبح بود و هنوز آقا نرفته بود سر کار که دوباره سر و کله زبیده خانم و فروزان پیدا شد. زبیده خانم که چشمش به آقام افتاد، اخماشو باز کرد و گفت: خوبید آقا قدرت، اومدم پی عروسم. دیگه بس هرچی خونه آقات موندی پوری جان. عباسم دلش تنگ شده، مدام بهونه میگیره. برو وسایلتو جمع کن، بیا که باید راهی بشیم. لب گزیدم و یکی از کیفای قدیمیمو برداشتم و راهی حیاط شدم. ننه با اخمای در هم کنار آقام رو گلیم نشسته بود و داشت به حرفای زبیده خانم گوش میداد. به هر حال آقا قدرت، این کار شما هم درست نیست. هرچی نباشه فروزان یه روزی زن شما بوده، محرم شما بوده. از مردونگی بدوره، تو همچین وضع و حالی پشتشو خالی کنید. اونم چیز خاصی نمیخواد، فقط میخواد بالا سر بچه‌هاش باشه. اگه تو ده ما سختتونه، حجت گفته یه اتاق تو همین ده واسه خواهرش اجاره میکنه تا نزدیک بچه‌هاش باشه. شما هم لطف کن اگه نمیذاری بچه‌ها پیش مادرشون باشن، حداقل هفته‌ای 2 روز برن پیشش. به خدا ما اگه حرفی میزنیم واسه خاطر این بچه‌هاست. این علی طفل معصوم هم بازیشو از دست داده، هم از ننش دور شده. خودتون نگاه بهش بندازید. این علی همون علی قبل فوت محسنه. آقام نیم نگاهی به علی انداخت که گوشه دست دور زانوش حلقه کرده بود و فروزانم کنارش نشسته بود و ریز ریز زیر گوشش حرف میزد و آجیل به خوردش میداد. زبیده خانم که سکوت آقا و ننه رو دید گفت: شما نماز میخونی آقا قدرت، دست خیر داری. خیرت اول از همه نباید به بچه خودت برسه. فکر کردی فروزان خودش خواسته همچین بلایی سر محسن بیاره؟ شما نمیدونستی فروزان جونش بود و پسرش؟ مخصوصاً که محسن بچه اولش بود و یه طور دیگه دوستش داشت. اتفاقیه که افتاده. این اتفاق میتونست تو خونه شما هم بیفته. عمر اون بچه هم تا همینجا بوده. حالا شما خواستی فروزان رو تنبیه کنی و طلاقش بدی، مختاری. اما از انسانیت بدوره این زن اینقدر بابت دوری از بچه‌هاش زجر بکشه. آقا قدرت، همینجا جلوی زنت میگم. فروزان زندگیش به مو بنده. امیدش ناامید بشه میزنه یه بلایی سر خودش میاره، عذاب وجدانش تا ابد گریبانگیر شما و زنت میشه. حالا خود دانید. من در حد خودم هر چی باید میگفتم و گفتم. حجتم گفت هزینه اجاره یه اتاق و خرجی خواهرش رو خودش میده. باقیش با خودتون. اینو گفت و از جا بلند شد و اشاره‌ای به من کرد و گفت: بریم دیگه که تا ظهر نشده برسیم که عباس تا الان همه رو آسی کرده. فروزانو که صدا زد، فروزان با بیمیلی از جا بلند شد. چند باری علی رو محکم بغل گرفت و بوسید. میدونست در نبود من و زبیده خانم دیگه نمیتونه به این زودیا به دیدن بچهش بیاد. دقت که کردم دیدم آقام داره با ناراحتی نگاش میکنه. فروزان با گریه از علی جدا شد و بدون اینکه نگاهی به آقام و ننم بندازه خداحافظی آرومی کرد و از خونه بیرون زد. صدای حقیق گریه‌اش اما به گوش هممون میرسید. با غصه و تردید از ننه و آقا خداحافظی کردم. آقام که همونجا نشست و پا نشد. اما ننه تا دم در باهامون اومد و با صدای آرومی رو به زبیده خانم گفت: شماره تلفن خونتون رو از پوری گرفتم. یه هفته دیگه زنگ میزنم. اگه خونه به نامش نشده باشه خودم میام دنبالش برش میگردونم اینجا. زبیده خانومم با حرص گفت: به خدا که اگه دستم زیر سنگ شما نبود به دخترت نگاهم نمی‌کردم. شما هم فهمیدی و داری اسب خودتو خوب میتازونی. باشه آسیه خانم، نوبت ما هم میرسه. اینو گفت و سوار ماشین شد. فکر نمی‌کردم زبیده خانم اصلا رانندگی بلد باشه. اما انگار از شهر تا ده خودش رانندگی کرده بود و اومده بود. تا زمانی که فروزان رسون در خونه ی آقاش لام تا کام حرف نزد. فروزان که پیاده شد زبیده خانم با محبت گفت: دیگه نشینی زانوی غم بغل بگیری یا به شوهر خواهرم سپردم یه اتاق خوب واسط پیدا کنه. خدا رو چه دیدی؟ شاید رفتی اونجا و دل آقا قدرتم به رحم اومد و گذاشت علی رو ببینی. فروزان که در رو بست زبیده خانم با حرص رو به من گفت: پاشو بیا بشین جلو، باهات حرف دارم. با تنی لرزون رفتم و جلو نشستم. زبیده خانم ماشین رو روشن کرد و راهی شد. از ده که بیرون رفتیم و وارد جاده اصلی شدیم
با خشم شروع کرد به سرزنش کردنم. الحق که لیاقت نداری. برو روزی 1000 بار سجده شکر کن که عباس اسمت از زبونش نمیافته. سگ خور. اون خونه رو هم به نامت میزنم. صدقه سر بچم. بعد از این تحت هیچ شرایطی اما حتی برای هوا خوردن ساده هم حق نداری از خونه بری بیرون. خواهرتو میخوای ببینی اون میاد دیدنت. اونم فقط هفته 1 بار در حضور من. تماس تلفنی با هر کسی حتی خواهر و مادرت ممنوعه. نمیخوام خبر خونمو به این و اون بدی. بعد اینم حق نداری جلوگیری کنی. فکر نکن خبر نداشتم که قرص میخوردی. هرچی قرص تو اتاقت بود و ریختم دور. میخوام سر ماه از عباس آبستن بشی تا عین آدم بتمرگی سر زندگیت. بخوای بازی در بیاری و واسه من زیر و رو بکشی. این دفعه اینقدر ساده ازت نمیگذرم پوری. اشکال صورتمو خیس کرده بود. هیچ جوابی برای زبیده خانم نداشتم. چون هرچی که میگفت حق داشت. زبیده خانم سرعتشو بیشتر کرد و گفت خیال نکن با حالو طرفی. هر غلطی خواستی کردی و سرپوش گذاشتی. من خیلی خوب میدونم چه کارایی کردی. میدونم رفتی تو اتاق خواب من در گاف صندوقو باز کردی و دزدی کردی. میدونم اون پولو دادی شوهر خواهرت واسه خرید یه خونه که دولت دست گذاشته بود روش. بد کردی پوری. انقدر بد کردی که هیچ جوره دلم باهات صاف نمیشه. بعد این تو دیگه زن عباس نیستی. دیگه عروس اون خونه نیستی. تو فقط و فقط کلفت اون خونه ای. هر چی گفتیم میگی چشم. هر کاری هم خواستیم انجام میدی. درس و مدرسه و پیشرفت کردنم تموم شد. تو لیاقت احترامی که بهت میذاشتم و نداشتی. حرف اضافه ای بزنی به خدا قسم قید همه چی رو میزنم. اول تو ده رسوات میکنم. بعدم طلاقنامه‌تو میدم دست ننت و کاری میکنم که تا عمر داری نتونی توی اون ده سرتو بالا بگیری. از این ماجراها هم حجت هیچ خبری نداره. یعنی خودم نخواستم بهش بگم عروس دست گلش چه گندی بالا آورده. فعلا دهن دانیالو هم بستم. دزدی از گاف صندوق رو هم خودم گردن گرفتم و گفتم خودم پولا رو برداشتم و به کسی قرض دادم. نخواستم از چشمش بیفتی. ولی خوب حواستو جمع کن که این آخرین فرصت پوری. آخرین فرصت. از دستش بدی دیگه تمامه. حرفای زبیده خانم که تموم شد متوجه شدم صورتم خیس اشک شده. بی صدا اشک میریختم و تو دلم به خودم لعنت میفرستادم. حالا که ماجرای دزدی رو فهمیده بود دیگه حتی روی اینو نداشتم که سرمو بالا بگیرم و مدام تو دلم میگفتم خاک بر سرت پوری. خاک بر سرت که زندگی تو خودت نابود کردی. تا رسیدم به شهرم و زبیده خانم یه ریز تهدید کرد و حساب کارو حسابی دستم داد که اگه بدونم پاکش گذاشتی خودم نیست و نابودت میکنم و زندگی تو سیاه میکنم و از این جور حرفا. میگفت این آخرین باریه که پی دل عباس میرم. سریای بعد دیگه حتی به عباسم کاری ندارم. وقتی رسیدیم شهر سحر شده بود. با تکبوق زبیده خانم در خونه باز شد و با ماشین رفتیم تو حیاط. ماشین دانیالم تو حیاط بود. با قدمایی لرزون پشت سرش وارد ساختمون شدم. دانیال تو سالن لم داده بود و حسابی اخماش تو هم بود. ما رو که دید پاهاشو از روی میز برداشت و غرغر کنان گفت این مردک همه رو آسی کرده. از صبح یه ریز گریه که پوری کو. خبر مرگش برو این دختره رو نشونش بده دست از سر الهه برداره. زبیده خانم اخ میکرد. الهه اینجا چی کار میکنه؟ دانیال بی حوصله گفت چه میدونم. اینم شده کاسه داغ‌تر ازاش. اونقدر که این عباس میکنه انگار عباس شوهرش نه من خاک بر سر. زبیده خانم اشاره‌ای به من کرد. تا صدات نکردم همینجا بمون. بعدش هم خودش با قدمای بلند از پله‌ها بالا رفت. معذب گوشه ایستاده بودم و منتظر خبر کردن زبیده خانم بودم. دانیال که دید من تنهام از جا بلند شد و به سمتم اومد. از بالا تا پایینم و خوب برانداز کرد و سرخوش گفت زرد و زار شدی. 2 روزه نون مفت آقای منو نخوردی. بعد از رنگ رو افتادی. کمی عقب رفتم و سرمو پایین‌تر انداختم. دانیال انگشتشو کشید روی بازوم و آهسته گفت اون مردک چی داشت که من نداشتم؟ چطور یه غریبه میتونه یه کام از زن برادر من بگیره اما من نتونم؟ نشیدی از قدیم گفتن چراغی که به خانه رواس مسجد حرامه؟ اینو گفت و نزدیکتر شد. نفسش که به صورتم میخورد حالمو به هم میزد. توی حرکت ناگهانی از کنارش رد شدم و بی معطلی به سمت پله ها رفتم. میدونستم جلوی مادرش و الهه جرئت نداره حتی نگام کنه. چه رسد به این کارای کثیف. لحظه آخر که به سمتش برگشتم لبخند شیطانی روی صورتش لرزه به جونم انداخت. چند پله‌ای مونده بود به بالا ایستادم. ترسیدم برم بالا و زبیده خانم دوام کنه. واسه همین روی پله ها نشستم و سرم روی پاهام گذاشتم. صدای جر و بحث زبیده خانم و الهه می اومد.
خوب که گوشم رو تیز کردم، صدای الهه به گوشم رسید. عباس فقط یه بچه است. اینو لازم نیست من به شما بگم. هر کاری کرده از سر بچگی بوده. منم درک میکنم. حتی نخواستم دانی چیزی بفهمه. شما هم این ماجرا رو اینقدر کش نده. زبیده خانم اما با عصبانیت میگفت یه جوری میگی انگار ماجرای ساده‌ای بوده. تو اصلا میفهمی اگه من نمیرسیدم عباس باها چی کار میکرد؟ میفهمی اگه باد به گوش دانیال میرسون عباس نوک انگشتش به تو خورده چه بلوایی به پا میشد؟ حالا فکر کن بشنوه که عباس میخواسته بهت دست درازی کنه. وای الهه، وای از دست تو که اصلا نمیفهمی این ماجرا اصلا ساده نیست. اما تو داری اینقدر ساده ازش رد میشی. در ضمن پوری برگشته الهه. دارم برای آخرین بار بهت اخطار میدم. نمیخوام تحت هیچ شرایطی با عباس تنها باشی. دفعه بعدی اگه باشه رو حساب این میذارم که خودت هم مشکلی با این ماجرا نداری. صدای پرخشم الهه به گوشم رسید که با حرص میگفت من هر کاری کردم از سر دلسوزی بوده. اما اگه شما اینو میخواید باشه. من دیگه به عباس وقتی تنهاست اصلا سر نمیزنم. اینو گفت و به سرعت به سمت پله ها اومد. اونقدر از شنیدن حرفاشون شوکه شده بودم و حالم بد شده بود که حتی نای این که از جا بلند بشم و نداشتم. خسته شده بودم از این همه خبرای جور و جور و اتفاقات ناگواری که تو این خونه میشنیدم و اتفاق میافتاد. الهه به من که رسید مکسی کرد. جلوی پاش بلند شدم و سلام کردم. آهسته جوابمو داد و کوتاه بغلم کرد و رفت پایین. و خیلی زود با دانیال از خونه بیرون زدن. زبیده خانم که صدام کرد با قدمای لرزون رفتم بالا. رنگ و روی پریدم و که دید اخ می کرد و گفت فالگوش ایستاده بودی؟ لب کسیدم و گفتم نه، اتفاقی شنیدم. با چند قدم بلند به سمتم اومد. بازومو سفت گرفت و با صدایی که سعی می کرد بالا نره گفت پس حالا که شنیدی خوب حواستو جمع کن ببین چی میگم. از این به بعد حق نداری دست رد به سینه عباس بزنی. میفهمی چی میگم؟ حتی اگه دورت شروع شده باشه، حتی اگه رو به موت باشی، نباید عباسو پس بزنی. یادت نره که تو اینجایی تا عباس از همه لحاظ احساس آرامش داشته باشه. بفهمم ناراحتش کردی من میدونم و تو. حالم داد سمت اتاق عباس و گفت یالا برو تو اتاق. خودت میری جلو و بهش پیشنهاد میدی. این مدت خیلی تحت فشار بوده. اصلا من نمیدونم تو رو واسه چی واسش گرفتم. با گریه دستی به بازوی دردناکم کشیدم. روی رفتن به اتاق عباس و انجام درخواست زبیده خانومو نداشتم. زبیده خانوم که دید من عین مجسمه سر جا ایستادم، خودش دست به کار شد. در اتاق عباس رو باز کرد و منو به زور هل داد داخل. عباس با دیدنم هیجان زده دستاشو به هم کوبید و گفت اومدی پوری؟ دلم واسه تنگ شده بود. زبیده خانوم اشاره‌ای به من کرد و گفت عباس یادت نره پوری برگشته و دیگه حق نداری جز پوری به هیچ زن دیگه‌ای دست بزنی. فهمیدی؟ هر کاری میخوای بکنی فقط با پوری، وگرنه یه هفته تو زیر زمین بین عنکبوت و سوسکا زندونیت میکنم. اینو گفت و در اتاق محکم به هم کوبید. تمام تنم میلرزید. یاد اولین باری افتادم که دقیقاً همین بلا رو زبیده خانم سرم آورده بود و به زور منو به این اتاق فرستاده بود. اون روز شومی که زندگیم واسه همیشه تغییر کرد. امروزم حالم مثل همون روز بود. دلم میخواست بمیرم. دلم میخواست بزنم زیر همه چی و برگردم ده و از دست تک تک اون آدما خلاص بشم. اما راه برگشتی نداشتم. اینو تو این چند روزی که رفته بودم ده خوب فهمیده بودم. حقیق کنم با تنی دردناک از اتاق بیرون زدم. خواستم برم تو اتاق سابقم که دیدم در قفله و کلیدی تو در نیست. بهش با روی مبل دراز کشیدم و تو خودم جمع شدم. اونقدر گریه کرده بودم که ناخودآگاه چشمام بسته شد و خوابم برد. یکی محکم تکونم میداد. به سختی چشم باز کردم. ربابه بود. با دیدن چشمای بازم اخ می‌کرد و گفت پاشو بیا پایین. کلی سبزی هست که باید پاک کنیم و بشوریم و خورد کنیم. گیج و منگ از اون خواب از جا بلند شدم و گفتم چی؟ من بیام؟ من چرا؟ ربابه پوزخندی زد. نه اینکه خیلی به این خانواده لطف کردی، میخوان اینجوری از زحمات تقدیر رو تشکر کنن. یالا پاشو بیا پایین. از امروز بر دست منی. تو کارا کمکم میکنی. از لباس شستن بگیر تا جارو کردن و غذا پختن و ظرف شستن و گردگیری خونه. از اولم اشتباه کردم به یه دختر دهاتی بها دادن و همه چیزو در اختیارش گذاشتن. والا تو این دور زمونه به هر کی رو بدی از سر و کولت بالا میره. به خدا که من اگه جای زبیده خانم بودم نمیذاشتم پاتو دیگه تو این خونه بذاری. خیلی خانومی کرده که آوردتت. اینو گفت و غرغر کنن از پله ها پایین رفت. با خستگی از جا بلند شدم. شکمم قار و قور میکرد و
از وقت ناهارم گذشته بود. وقتی رفتم تو آشپزخونه و چشمم به کوهی از سبزی پاک نشده افتاد، فهمیدم زبیده خانم بعد جور شمشیر رو از رو بسته. بی حرف سفره‌ای انداختم و مشغول پاک کردن سبزی شدم. رباب هم از عمد خودش رو سرگرم کارای الکی کرده بود تا به من کمک نکنه. تقریباً 20 کیلو سبزی رو تنهایی پاک کردم. اما شستنش واقعاً کار من نبود. رباب کمک کرد سبزی‌ها رو بردیم تو حیاط. شیر حوض رو باز کرد و گفت: تا تو اینا رو بندازی تو حوض، من آشغال سبزی‌ها رو جمع کردم و اومدم. اینو گفت و با سرعت تنهام گذاشت. اما هرچی منتظر موندم نیومد که نیومد. کل سبزی‌ها رو تنهایی شستم. هر از گاهی برمیگشتم و نگاهی به در سالن مینداختم، اما خبری از ربابه نبود. یکی دوبارم زبیده خانم رو تو تراس طبقه بالا دیدم که با غرور نگام میکرد. تازه حساب کار دستم اومده بود که حرفای زبیده خانم چه معنی داشت. این که گفت تو دیگه عروس این خونه نیستی، معنیش همین بود. نه از نهار خبری بود و نه محروم میشد طلب غذا کنه. کار سبزی‌ها که تموم شد، همه رو با کمک رباب خورد کردم و به تنهایی سرخ کردم. بعدم نشستم و دونه دونه بسته بندی کردم. اونقدرم حالم بد بود که فقط میخواستم کار کنم تا کمتر به گذشته و آیندم فکر کنم. کارم که تموم شد، ساعت نزدیک 10 شب بود. رباب خانم شام همه رو برده بود و حتی یه لقمه غذا واسه من نگه نداشته بود. با خودم گفتم این اولشه پوری. یواش یواش رفتارشون باها درست میشه. بذار یکم حرصشون بخوابه، قطعاً میشن مثل گذشته. یادمه 1 ساعتی بود که رباب رفته بود بخوابه. منم همه چیزو مرتب کردم و با خستگی روی صندلی نشستم. گرسنه بودم و دیگه نای راه رفتن نداشتم. حس ضعف شدیدی داشتم و درست یه روز بود که جز آب هیچی نخورده بودم. یواشکی نگاهی به سالن انداختم. اهل خونه یا خواب بودن یا رفته بودن تو اتاقشون. چون خبری از هیچ کس نبود. یواشکی در یخچال باز کردم و لقمه نون پنیر واسه خودم گرفتم و هول خوردم. کمی که جون به تنم برگشت، از پله‌ها بالا رفتم دم اتاقم و خواستم درشو باز کنم، اما بازم دیدم قفله. برام عجیب بود. چرا باید در اتاقو قفل کنن؟ کل وسایل من تو همون اتاق بود. کلاف سرکی به اطراف کشیدم. نزدیک اتاق زبیده خانم که شدم و صدای حرف زدنشون رو شنیدم، کمی جسارت به خرج دادم و ضربه‌ای به در زدم. طولی نکشید که در باز شد و زبیده خانم جلوم ظاهر شد. یه پیراهن کوتاه ساتن تنش بود و موهاشو بافته بود. تا منو دید اومد تو راهرو و در اتاقو بست و با حرص گفت: چی میخوای نصف شبی اینجا؟ با شرمندگی گفتم: من کلید اتاقمو میخوام. پوزخندی زد. اتاقت؟ مگه کلفت نوکرا هم اتاق دارن؟ امشب تو سالن بخواب، فردا اتاق کوچیکه رو خالی کن، یه جای خواب واسه خودت باز کن. لیاقته در همین حده. با این حرفش قدمی به عقب برداشتم. عاقبت کاری که کرده بودم همین بود دیگه. چاره‌ای جز قبول کردن سرنوشتم نداشتم. تو دلم لعنت میفرستادم که خودت کردی که لعنت بر خودت باد. پوری خانم، بشین و تماشا کن که چطور از اینجا رونده و از اونجا مونده شدی. با غصه برگشتم تو سالن. نه رو اندازی داشتم نه زیر اندازی. روی زمین دراز کشیدم و تو خودم جمع شدم. اما اونقدر خسته بودم که نه سرمایه هوا واسم مهم بود نه خشک بودن زمین. خیلی زود چشمام گرم خواب شد و خوابم برد. زندگی جدیدم تو اون خونه شروع شده بود. به قول زبیده خانم، من دیگه عروس اون خونه نبودم و یکی از خدمه اون خونه بودم. تا آقا حجت بود کسی کاری به کارم نداشت. اما امان از زمانی که آقا حجت میرفت سر کار، ربابه گوش به فرمان زبیده خانم کل کارای خونه رو روی دوش من مینداخت. جز آقا حجت و عباس که از هیچی خبر نداشت، کل اهل خونه با من لج بودن انگار. دانیال از با کفشای کثیف تو سالن خونه راه میرفت و مجبورم میکرد بارها و بارها کل سالن بزرگ خونه رو طی بزنم. لباسای شسته شده رو به با دستای کثیف لمس میکرد تا مجبور شم همه رو از نو بشورم. منم اونقدر دختر سر و زبونداری نبودم که در برابر این کارها عکس العملی نشون بدم. همش با خودم میگفتم صبر کن که این روزا تموم میشه. اینا هم خسته میشن از اذیت کردن تو، بالاخره دست از سرت برمیدارن. وعده ناهار رو کنار رباب و ناهی تو آشپزخونه میخوردم و شامو چون آقا حجت خونه بود سر میز کنار بقیه میشستم. این وسط تنها کسی که سعی میکرد دلمو گرم کنه به زندگی و راه ساختن و بهم یاد بده الهه بود. میگفت اگه خانواده دلسوزی داشتی میگفتم برو و طلاق بگیر، اما با حرفایی که تو در مورد خانواده‌ات میزنی به نظر باید بمونی و بسازی. میگفت یکم صبر کنی، من خودم زبیده خانم رو راضی میکنم سختگیریاشو کمتر کنه. 5 روزی از اومدنم به شهر گذشته بود.
5 روزی که عین سالی گذشته بود واسم. اول هفته بود و داشتم لباسای عباس رو تا می‌کردم که از پایین صدای آقا حجت به گوشم رسید. از پله ها کامل پایین نرفته بودم که روی پله 3 دیدمش. با محبت گفت حاضر شو بریم محضر. هول ورم داشت. با خودم گفتم حتما میخوان طلاقم بدن. ترسیده گفتم محضر واسه چی؟ واسه به نام کردن همون خونه‌ای که قولشو داده بودم. نفس راحتی کشیدم و چشمی گفتم. از پله ها بالا رفتم و به سمت کوچکترین اتاق طبقه بالا رفتم. یه اتاق تقریباً 4 متری که یه طرفش پر بود از لحاف و تشک‌های پنبه‌ای مناسب مهمون و طرف دیگه جایی برای خوابیدن و آویزون کردن لباسای من. زبیده خانم اتاق بزرگ و امکاناتی که داشت و ازم گرفته بود و منو فرستاده بود تو اون اتاقک تا به قول خودش تنبیه بشم و قدر عافیت بدونم. آقا حجتم خیلی در مورد اینجور مسائل حساسیت به خرج نمیداد. شایدم اصلا نمیدونست من تو اون اتاقک کوچیک زندگی میکنم و زبیده خانومم تمام تلاششو میکنه تا اونجا رو واسم تبدیل به یه جهنم واقعی کنه. و الحقم که موفق شده بود. سری لباسی پوشیدم و از پله ها پایین رفتم. دانیالم همراه پدرش بود. وارد حیاط که شدیم آقا حجت سوار ماشین خودش شد. خواستم به سمت ماشینش برم که اشاره به ماشین دانیال کرد و گفت تو با دانیال بیا. من باید برم چند جا کار دارم. تا برید محضر و کارای انتقالو انجام بدید خودمو میرسونم. ترسیده قدمی به عقب برداشتم. نمیخواستم با دانیال برم. هیچ بهش اعتماد نداشتم. آقا حجت که تعلل منو دید با تعجب گفت چرا ایستادی؟ زود سوار شو، ساعت 9 قرار داریم با محضر دار. با خودم گفتم تو خیابون و محضر که نمیتونه بلایی سرت بیاره. تهش 4 تا حرف وارد کنه که میتونی نشنیده بگیری. با قدمای لرزون به سمت ماشینش رفتم. خواستم عقب بشینم که رو ترش کرد و با صدای بلندی گفت نوکر آقات نیستم بیا جلو ببینم. نیم نگاهی به آقا حجت انداختم. داشت از حیاط بیرون میرفت. به اجبار جلو نشستم و چسبیدم به در. به شدت معذب بودم و سعی میکردم حتی سرمو به سمت دانیال نچرخونم. ماشین که از حیاط خونه بیرون رفت دانیال با تمسخر گفت نمیخوای از عشقت خبر بگیری؟ آخ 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 آخ. مردک احمقو بگو. به همه گفته بود عاشق یه دختر قجری شدم و میخوام برم خواستگاریش. اینو گفت و زد زیر خنده. با بغض نگاهمو به خیابون دوختم. دانیال اما دست بردار نبود. مردک نمیدونست دختر قجری که تعریفشو میکنه زن برادر شیرین عقل منه. خودم بهش گفتم دختری که اینقدر بردیش بالا از نظر خانواده‌اش اونقدر بیارزش بوده که دادنش به برادر شیرین عقل من. گفتم خاک بر سرت محمد که داد گوش فلکو کرده و خامه یه دختر دهاتی بیارزش شدی. مردک احمق یه جوری دلباختت شده بود که اگه راه داشت میومد طلاقتو میگرفت و عقدت میکرد. اما یه جور آبروشو بردم که تو محل کارش نتونه سر بلند کنه. دمشو گذاشته رو کولشو از اونجا رفته. از فکر محمد و بلاهایی که سرش آورده بودم دلم میخواست بمیرم. آخ که چقدر من بد کرده بودم به این مرد. مردی که اینطور خالصانه و عاشقانه دل سپرده بود به منی که سر تا پام دروغ بود. دانیال کمی خودشو به سمتم کشوند و گفت حالا راستشو بگو دختر قجری. این شازده‌ای که تو آسمونا سیر میکرد ناخنکی هم بهت زده بود یا نه؟ به هر حال تو که دختر مجرد نبودی که بخوای بترسی. در ضمن تو که اینقدر راحت خودتو جلوی غریبه وادادی، چرا به من که میرسی میشی مریم مقدس؟ اونقدر تحقیر و توهین شنیده بودم که دیگه طاقت نیاوردم و بریده گفتم نگهدار من پیاده میشم. خندید با صدایی که لرزه به جونم مینداخت. نه بابا، پیاده شی کجا بری دختر قجری؟ بری پیش محمد جونت، باهاش قول و قرار ازدواج گذاشته بودی، میخواستی از ما بکنی و بری ریشمون بخندی. اینا رو گفت و مچ دستمو گرفت و رنگ عوض کرد. فشاری به مچ دستم آورد و با خشم گفت تیکه تیکت میکنم، اگه باد به گوشم برسونه باز با یه نره خری ریختی رو هم. حواست باشه. حتی اگه ننم دست از سرت برداره و بذاره آزاد باشی، من تا ابد زیر نظر دارمت. پاکج بذاری چنان رسوات میکنم که مرگو به زندگی نکبتباره ترجیح بدی. اشک گل صورتمو خیس کرده بود و در برابر تهدیدای دانیال دیگه حتی زبونم نمیچرخید از خودم دفاع کنم. حالم از خودم به هم میخورد که سر به زنگا اینطور دست و پام شل میشد و زبونم بند میومد. خدا رو شکر محضر نزدیک بود و خیلی زود رسیدیم. تا ماشین نگه داشت دیگه معطل نکردم و سری از ماشین پیاده شدم و جلوتر از دانیال وارد محضر شدم. یه سری کاغذ و سند آوردن جلوم و ازم خواستن همه رو امضا کنم.
اونقدر تون تون کاغذ میذاشتن جلوم که اصلا نمیفهمیدم چی رو دارم امضا میکنم و انگشت میزنم. در نهایتم آقا حجت برای امضای نهایی اومد و یه خونه 230 متری با زیربنای 110 متر توی یکی از محله هایی که بعداً فهمیدم پایین شهر به حساب میاد به نامم شد. یه خونه قدیمی و به عبارتی کلنگی که یه خانواده شلوغ توش زندگی میکردن و من فقط تونستم از دور در خونه رو ببینم. زبیده خانم هم به قولی که به ننه داده بود عمل کرده بود، هم دق و دلیشو خالی کرده بود و به جای یه خونه مرتب تو محله خودشون، یه خونه درب و داغون تو پایین ترین نقطه شهر به نامم زده بود تا هم دهن ننه رو ببنده، هم چیزی رو از دست نده. البته که از نظر خودش من لیاقت همون خونه رو هم نداشتم و تا جایی که میتونست ازم کار میکشید و خون به جیگرم میکرد. آبان ماه بود و به حساب خودم توران کم کم باید زایمان میکرد. میدونستم ننه نمیاد دیدنش. حتی سوغاتیایی هم که آماده کرده بود من براش ببرم و با خودم نیورده بودم. چون خوب میدونستم قرار نیست به دیدن توران برم. آبان داشت به نیمه میرسید و موعد زایمان توران رسیده بود. اینو یه روز توی تماس تلفنی بهم گفت. داشتن سالن بالا رو جارو میزدن که زنگ تلفن به صدا در اومد. من اجازه نداشتم تلفن رو جواب بدم. برای همین منتظر موندم تا کسی از پایین گوشی رو برداره. تلفن چند تا زنگ خورد و در نهایت قطع شد و دوباره چند دقیقه بعد به صدا در اومد. از پله‌ها سرکی به پایین کشیدم. کمی بعد صدای تلفن قطع شد و صدای زبیده خانم به گوشم رسید. خواستم برم دنبال کارم که اسممو از زبون زبیده خانم شنیدم و سر جام ایستادم و گوشمو تیز کردم. مگه اختیار پوری دست توئه که واسش برنامه ریزی میکنی؟ من خوب میدونم شما دوتا با هم چه نقشه هایی کشیده بودی تا زندگی بچه منو خراب کنید. تو خیلی غلط کردی واسه من تعیین تکلیف میکنی. الحق که گربه کوره‌ای. اگه روز اول به شوهرم همه چیو میگفتم، الان همون زیر زمین تاریک و نمو رو هم نداشتی. با غصه همونجا نشستم. زبیده خانم چند تا لیچار بار توران کرد و بعد با صدای بلندی منو صدا زد. پوری کجایی؟ تلفن بالا رو بردار، خواهرته. دلم نمیخواست با توران حرف بزنم. اونو با استوبانی تمام بدبختیام میدونستم. اما دلم هم نمیومد تو اون شرایط تنهاش بذارم. واسه همین با تردید تلفن رو برداشتم و خیلی سلام ساده‌ای بهش کردم. توران با صدای گرفته‌ای گفت: قربونت برم آبجی. چرا این همه وقت بهم سر نزدی؟ نگفتی من تنهایی تو این 4 دیواری دق میکنم؟ مجید که یه روز هست 3 روز نیست. به خدا از تنهایی دارم دیوونه میشم. مختصر گفتم: نتونستم بیام. حالا مگه طوری شده؟ توران با گریه گفت: زایمانم نزدیکه. هیچکی رو ندارم اینجا. به مجید گفتم بیا بریم ده. من تو این شهر تنها و غریب چطور زایمان کنم؟ جوفاشو کرده تو یه کفش که نمیبرمت. منم چند روزیه هی کمرم میگیره و ول میکنه. زن صابخونه میگه معلومه 1-2 روز دیگه زایمان میکنی. زنگ زدم بگم این مجید که اصلا عین خیالش نیست زنش باب ماهه. تو نمیای 1-2 روزی پیش من بمونی؟ یاد حرفای گذشته‌اش افتادم. وقتی بهش پناه بردم و با بیرحمی بیرونم کرد. نمیخواستم واسش دلسوزی کنم. با خودم گفتم مگه اون دلش واسه من سوخت که من بخوام واسش دلسوزی کنم؟ مگه تو بدترین شرایط به جای دلداری دادنم تهدیدم نکرد و منو مجبور به دزدی نکرد؟ مگه زمانی که پای کج برداشتم و خطا کردم با اینکه 3 سال ازم بزرگتر بود به من کمکی داد تا بفهمم کارم اشتباهه و تکرارش نکنم و ادامه‌اش ندم؟ واسه همین مکسی کردم و به سردی گفتم: ببخشید اما من نمیتونم بیام توران. یه وجب اتاقه، کجا بیام بمونم؟ شوهرتم هست، من معذبم. خودت یه فکری به حال خودت بکن. گریه توران اما شدت گرفت. پوری به خدا دق میکنم تنهایی. تو که وضعیت منو نمیدونی. این خیر ندیده جای سالم تو بدنم نذاشته. به خدا یه بلایی سرم میاد بعد پشیمون میشی یا... اینو گفت و تلفنو گذاشت. با غصه جارو رو برداشتم و سرمو گرم کار کردم. کمی بعد زبیده خانم از پله‌ها اومد بالا. تو سرم 1000 جور فکر و خیال بود. یه دلم میگفت از زبیده خانم اجازه بخوام و برم پیش توران. یه دلم میگفت انگار یادت رفته این بظاهر خواهر چه بلاهایی سرت آورد و چطور تو اوج تنهایی رهات کرد و رفته زندگی خودش. چطور تو رو وادار به کارایی کرد که حالا داری بابتشون تقاص پس میدی. زبیده خانم نیم نگاهی به هم انداخت. خواهرت چی میگفت؟ میدونستم تلفن پایینو نذاشته بود و داشت حرفامونو گوش میکرد. صدای نفساشو پشت تلفن شنیده بودم. واسه همین گفتم: چیز خاصی نگفت. میگفت موعد زایمانم نزدیکه و تنها بیا پیشم. بابت جنسی گفت: دوست داری بری؟ به هر حال تنها خواهرته. یهو شبی نصف شبی دردش گرفت، کی رو داره به دادش برسه؟
تازه درد زایمان یه طوریه که انگار آدم فلج میشه. کسی رو نداشته باشه هم یهو دیدی خودش و بچه‌ش یه بلایی سرشون اومد. با این حرفش دست و دلم لرزید. با خودم گفتم نکنه یهو توران بلایی سرش بیاد و عذاب وجدانش بمونه واسه من بدبخت. واسه همین مکسی کردم و نیم نگاهی به زبیده خانم انداختم. داشت واسه عباس میوه پوست میگرفت. لب گزیدم و با تردید گفتم شما اجازه میدید برم؟ فقط واسه 2-3 روز. خندید. انگار از اول قصدش همین بود که من همچین درخواستی ازش بکنم. یه قاچ سیب به دست عباس داد و بی توجه به سوال من گفت جلوگیری که نمی کنی هان؟ این ماه ماهانه شدی؟ جلوگیری نمی کردم. یعنی نمیتونستم کنم. زبیده خانومم حسابی اسب خودش رو میتازوند و مرتب عباس رو وسوسه میکرد و میفرستاد سراغم. میگفت واسه بچم زن گرفتم که احساس کمبود نداشته باشه. این همه پول و زمین و خونه ازمون گرفتی که تو این خونه بخوری و بخوابی و بریشمون بخندی؟ آهی کشیدم و گفتم نه نمی کنم. نزدیکم شد و گفت پس چرا آبستن نشدی؟ خواهرت که تو دوران عقد واداد و زودی آبستن شد. پس چرا تو نشدی؟ نکنه مشکلی داری؟ هان؟ شایدم عین ننه دیر به دیر بچه دار میشی. بهت گفته باشم پوری. تا آخر امسال خبر آبستنی تو به من دادی که هیچ. ندادی این خونه رو واسه جهنم میکنم. عباس من که سالمه. اگه کسی مشکل داره اون تویی. کاری نکن چشم ببندم رو علاقه عباس و بدون یه هله پوک پرتت کنم از این خونه بیرون. خسته شده بودم از این همه تحقیر و توهین و ظلمی که بهم روا میشد. اما اونقدر درمونده و بیراه بودم که هیچی نمیتونستم بگم. سرمو پایین انداختم و سکوت کردم. عباس که گریه منو دید شونه یه مادرش رو گرفت و کشیدش عقب و با عصبانیت گفت اذیتش نکن. نباید کسی پوری رو اذیت کنه. زبیده خانم پوزخندی زد و از جا بلند شد. بی توجه به عباس حرف آخرش رو زد و رفت. تا زمانی که من نخوام حق نداری پا از این خونه بذاری بیرون. حقم نداری به کسی زنگ بزنی. حتی حق نداری بدون اجازه من یه لیوان آب بخوری. درد خواهرت هم به من هیچ ربطی نداره. تو خودم جمع شدم و آروم آروم شروع کردم اشک ریختن. درد من بدبخت آخه 1-2 که نبود. همش وحشت اینو داشتم که آبستن بشم. اون وقت با پدری عین عباس و خانواده‌اش چطور میتونستم بچه‌ای رو دنیا بیارم و بزرگ کنم. بعد اون روز همش فکرم درگیر توران بود. هیچ جوره نمیتونستم بهش زنگ بزنم چون زبیده خانم 6 دنگ حواسش به من بود. حتی وقتی بهش گفتم میخوام به ننم زنگ بزنم بازم اجازه نداد. در نهایت اونقدر عرصه رو بهم تنگ کرد که یه شب وقتی همه خواب بودن از پله ها پایین رفتم تا از تلفن پایین زنگی به ننه یا توران بزنم و خیال خودم رو راحت کنم. اول شماره خونه آقامو گرفتم. با خودم گفتم توران آبستنه. نصف شبی هول میکنه از زنگ من. بعد از چند تا بوق ننه با صدای گرفته گوشی رو برداشت که بی معطلی گفتم ننه توران خوبه؟ ازش خبری داری؟ زایمان کرد؟ ننه با حرص گفت ای درد و توران. نصف شب زنگ زدی سراغ توران رو بگیری؟ من این سر دنیا از کجا بدونم زایمان کرده یا نه؟ مگه بهش سر نزدی تو؟ کلافه گفتم زبیده خانم اجازه نمیده ننه. من عین زندانیم تو این خونه. شدم یکی عین کلفت نوکراشون. بشور و بپز و بساب و تمیز کن. قبلش 2 خدمتکار داشتن. از وقتی من برگشتم یکیشونو مرخص کردن. دومیم عین رئیس فقط به من دستور میده. ننه با وجود گیج خواب بودنش این حرفامو که شنید جوش آورد. غلط کردن. خاک بر سرت پوری. واسه چی به حرفشون گوش میدی؟ غیر اینه که تو عروس اون خونه ای؟ عقل تو سرت نیست؟ شدی کنیز این زنی که؟ با خودم گفتم ننه که نمیدونه وضعیت من چطوریه. از راه دور واسه خودش دستور میده. واسه همین حرفشو قطع کردم و گفتم فعلا حال و روز من مهم نیست ننه. توران نزدیک زایمانشه. به من زنگ زد گفت هیچ کسی رو ندارم. گفت مجید 1 روز هست 3 روز نیست. میترسم تو تنهایی دردش بگیره و بلایی سرش بیاد. آقا آدرس خونه‌شو داره. همین فردا صبح بیان یه سر بهش بزنین ننه. به خدا گناه داره. ننه بی‌حوصله گفت خیلی خوب میام. فردا صبح میام هم یه سر به اون میزنم هم تکلیفمو با اون زنی که مشخص میکنم. خیالم که راحت شد تلفنو گذاشتم و آهسته برگشتم تو اتاق خودم. دلم خوش بود که ننه محال تو همچین شرایطی تورانو تنها بذاره و حتما میاد دیدنش. آبان ماه داشت به آخرین روزای خودش میرسید و من خسته از کارای تموم نشدنی خونه و طعنه‌های زبیده خانم و بی‌توجهی دختر و متلکای دانیال پناه برده بودم به اتاقکی که برای خواب ازش استفاده می‌کردم. اتاقکی که نه پنجره‌ای داشت نه نورگیری.
و چشم انتظار ننه بودم. هر زنگی که به صدا در می اومد دلمو خوش می کردم که حتما ننه است. اما 10 روز از زمانی که بهش زنگ زده بودم گذشته بود و هیچ خبری از ننه و تورانم نبود. تصمیم داشتم اون روزم اگه ننه نیومد از آقا حجت بخوام منو ببره دیدن توران. میدونستم از همه چیز بی خبره و بهم نه نمیگه. با خودم میگفتم نهایتش بعدشم زبیده خانم تنبیهی چیزی برام قرار میده که اصلا مهم نیست. تو حال و هوای خودم بودم و اهمیتی به ربابه که مدام داشت صدا میکرد نمیدادم. زنگ خونه که به صدا در اومد هول زده از جا پا شدم. با خودم گفتم این بار دیگه ننه است. سری از اتاق بیرون اومدم. از پنجره سالن نگاهی به حیاط انداختم. همین که ننه رو با اون چادر رنگی و اخمایی در هم دیدم، انگار دنیا رو بهم دادن. انگار فرشته نجاتم اومده بود. میدونستم ننه با وجود تمام تلخی و تندیاش همیشه از ما حمایت میکنه و پشتمونو خالی نمیکنه. اما به هر حال پشتمونو خالی نمیکرد. سوق زده از پله ها پایین دویدم. ربابه با دیدنم با طعنه گفت: کر بودی انقدر صدات کردم و نشنیدی؟ اهمیتی بهش ندادم. انگار با اومدن ننه نیرو گرفته بودم و نترس شده بودم. در سالن باز شد و اول زبیده خانم با حرص وارد شد و پشت سرش ننه. تنها بود. انتظار داشتم آقام همراهش باشه، اما انگار ترجیح داده بود تنها بیاد. دویدم سمتش و با وجود اینکه میدونستم از اینجور رفتار خوشش نمیاد، فرو رفتم تو آغوشش. بغضم شکست و زدم زیر گریه. چنگی به چادرش زدم و عطر تنشو به ریه هام فرستادم. زبیده خانم با خشم گفت: یه جوری رفتار نکن انگار اینجا شکنجهگاهته. خوبه همش چند ماه ننتو ندیدی. ننه اما که معلوم بود بعد جور شمشیر رو از رو بسته، دست منو گرفت و بی‌تعارف روی مبل نشست و منو هم نشون کنار خودش و حق به جانب رو به ربابه که داشت خیره نگامون میکرد گفت: بهت یاد ندادن از مهمون پذیرایی کنی؟ مگه کلفت این خونه نیستی؟ یالا بدو 2 تا استکان چای بیار که گلوم خشکه. ربابه با حیرت نگاهی به زبیده خانم انداخت و با اشاره زبیده خانم سری رفت سمت آشپزخونه. زبیده خانم گلویی صاف کرد. خیر باشه آسیه، از این ورا دختر بزرگ فارغ شد. ننه سری تکون داد. آره، 1 هفته از زایمان کرده. ماشاءالله بهش. یه پسر درشت و سالم. اسمشو گذاشتیم داریوش. زبیده خانم پا روی پا انداخت. به سلامتی. نه به اون دخترت که تو عقد واداد و سری آبستن شد، نه به این یکی که این همه وقت میخوره و میخوابه اما در یه قضیه بچه. راستش کم کم دیگه میخواستم ببرمش دکتر. گفتم شاید عیب و ایرادی داشته باشه. ننه رو گرفت و جوابشو نداد. زبیده خانم که سکوت ننه رو دید با کنجکاوی گفت: طوری شده؟ اگه با دخترت حرف خصوصی داری من پاشم برم. ننه ابروی بالا انداخت و گفت: نه، چه حرف خصوصی؟ مگه شما غریبه ای؟ آقا حجت راستی کجاست؟ اومدم باهاش حرف بزنم. اتمام حجتم رو این بار با اون بکنم و برم. چون اینطور که پیداست شما اصلا حرف منو نمیفهمی. زبیده خانم کمی خودش رو جمع و جور کرد. چه حرفی با حجت داری؟ اصلا چی شده که بعد از این همه وقت یادت اومده دختری داری و بهش سر بزنی؟ قرار شد خونه به نامش بزنیم که زدیم. دیگه چیکار باید بکنیم که نکردیم؟ ننه نیم نگاهی به من انداخت و گفت: این دختر ساده است. انقدر ساده است که با یه حرف خام میشه و گول هر کره خری رو میخوره. شما روز اول گفتی دخترت عین دختر خودم. دختر خودت هم خطا میکرد، همین کارا رو باهاش میکردی؟ میکردیش کلفت خونت؟ دختر منو تنها و بیکس گیر آوردی، فکر کردی ننه آقا نداره؟ من امروز اومدم تکلیف بچه‌مو مشخص کنم. همینجا هم میشینم تا شوهرت بیاد. اگه میخوای دختر من با پسرت زندگی کنه، باید خونه سوا واسش بگیری. با این شرایط شده تشت رسواییشو خودم از بوم بندازم زمین، این کارو میکنم. اما نمیذارم به بچم ظلم بشه. من اومدم اینجا تا بیرو درواسی و راست و حسینی همه چی رو با آقا حجت بگم. بعدش هرچی اون تصمیم گرفت. خواست طلاق بده دخترم و هرچی دادید و پس میدم جز مهریه‌شو. طلاق دخترمو میگیرم و از اینجا میبرمش. خواست نگهش داره، باید با عزت و احترام باشه. نه با این وضعیت فلاکتباری که براش پیش آوردید. زبیده خانوم که معلوم بود از حرفای ننه جا خورده با حرص گفت: خوبه والا. تو تمام عمرم خطا کار حق به جانب ندیده بودم. ننه پوزخندی زد و گفت: پس واجب شد یه آینه بیارم خودتو ببینی زبیده خانوم. دیگه جلوی من این حرفا رو نزن که دستت واسه من یکی خوب رو شده. زبیده خانوم خیلی خوب میدونست که بحث کردن با ننه بیفایده است. تجربه بهش ثابت کرده بود ننه یا حرف نمیزنه یا وقتی حرفی زد تا تهش میره. واسه همین وقتی ربابه سینی چای رو آورد
به بهونه سرکشی به غذا از سالن بیرون زد. همین که تنها شدیم ننه نیشگونی از بازوم گرفت. ای خاک بر سر بی‌عرضت کنن. هر کی جای تو بود واسه خودش تو این خونه یه جا باز میکرد. ارج و قرب خودشو بالا میبرد. جوری که بذارنش رو سرشون و حلواش کنه. اما تو چیکار کردی؟ هم گند زدی به زندگیت، هم باعث شدی من جلوی اینا گردن کج کنم. با بغض خودم رو عقب کشیدم. یه جورایی حقو به ننه میدادم. من که دیگه تو این مسیر افتاده بودم و این زندگی اجباری نصیبم شده بود. اگه خطا نمی‌کردم، حداقل داشتم الان عین آدم زندگی می‌کردم. کم کم وقت اومدن آقا حجت بود. صدای ماشینش که به گوشم رسید رو به ننه گفتم واقعا می‌خوای به آقا حجت بگی همه چیو؟ ننه سری تکون داد. بالاتر از سیاهی که رنگی نیست. چیه هی مادر شوهر فتنت منو با این موضوع تهدید میکنه؟ یه بار خودم بهش میگم و خلاص. اینو گفت و چادرشو انداخت سرشو. جلوی پای آقا حجت از جا بلند شد. آقا حجت اما خیلی از دیدن ننه تعجب نکرد. انگار خبر داشت ننه واسه زایمان توران اومده. چون اول از همه سراغ بچه رو گرفت. ننه مختصر جوابشو داد و گفت میدونم خسته اید آقا حجت. از سر کار اومدید. اما من امروز اومدم اینجا تکلیف بچه‌مو روشن کنم. همینجوری که تکلیف توران رو روشن کردم و دارم با خودم میبرمش ده. اومدم وضعیت زندگی پوری رو هم روشن کنم. آقا حجت با تعجب گفت طوری شده؟ اتفاقی افتاده؟ پوری که خدا رو شکر مشکلی نداره. زندگیش به راهه. ما هم همه کنارشیم. زبیده خانم سراسیمه وارد سالن شد و سلامی کرد و گفت حجت تا تو بری لباس عوض کنی میگم رباب ناهار رو بکشه. ننه اخ میکرد و گفت من واسه خوردن ناهار نیومدم. به زبیده خانومم گفتم اومدم حرف آخرم رو بزنم و برم. اینو گفت و مهلت نداد زبیده خانوم حرفی بزنه و رو کرد به آقا حجت و گفت روزی که شما با 1000 دوز و کلک اومدی جلو و دختر منو عقد پسرت کردی، بچه من همش 14 سالش بود. دست چپ و راستش رو از هم تشخیص نمیداد. درست نیست بگم، اما پوری عروس شماست. اون تا وقتی بیا تو این خونه و اسیر دروغای شما بشه و حتی نمیدونست قراره چه اتفاقی بین خودش و شوهرش بیفته. من بچه‌هامو ساده بار آوردم. اما اگه ساده نبودیم که روز اول فریب دروغای شما رو نمیخوردیم. اگه ساده نبودیم به جای سازش میرفتیم شکایت میکردیم و ازتون حساب پس میگرفتیم. اما زنت اومد اول حسابی تهدیدمون کرد. بعدم گفت پوری عین دختر خودمه. گفت نمیذارم اخم به صورتش بشینه. گفت میشم مادرش. اگه کار خطایی هم کرد عین یه مادر خودم نصیحتش میکنم. گفت عباسم بهش وابسته است. اونقدر از حال و روز اون بچه گفت که دل ما هم به رحم اومد و دختر دست گلمون رو سپردیم به شما. اعتماد کردم و تو این چند ماه هم به حساب حرف شما حتی نیومدم یه سر به این دختر بزنم. شما خود 2 تا دختر داری. شما بگو ببینم میشه بچه‌ها تو این سن خطا و گناه نکنن؟ آقا حجت حسابی گیج شده بود. انگار نمیفهمیدن چی میگه و اصلا اون حرفا رو چرا میزنه. واسه همین گفت والا آسیه خانم، باور کنید اگه من بفهمم منظور شما از این حرفا چیه. پوری هنوزم دختر این خونه است. هنوزم ما نمیذاریم اخ به صورتش بشینه. ننه رو ترش کرد و گفت دختر من چند ماه شده کلفت زنت. شما یا نمیدونی اطرافت چه خبره یا به نفعته که ندونی. زبیده خانم با اعتراض گفت دلیلشم بگو آسیه خانم، یا اگه رود نمیشه من بگم. نه اما حق به جانب گفت چرا روم نشه؟ مگه چیکار کرده؟ شما یه موضوع ساده رو انقدر بزرگ کردی هر کی ندونه انگار مچ دختر منو تو تخت یه پسر دیگه گرفتی. من همه چی رو میدونم. هم خود پوری برام گفته، هم هر چی بوده رو توران واسم تعریف کرده. دختر من تو این خونه اونقدر تنها بوده که یه روز در میون میرفته به خواهرش سر میزده. چون اینجا هم صحبتی نداشته. چون نه شما مادر بودی، نه دخترات خواهر. چون پسر دیگر چشم بد داشته به دختر من. نمیشه که همش شما بگی و ما خفه خون بگیریم. دختر من تو مسیر رفت و آمد به خونه خواهرش یه جوونی رو دیده. اون جوونم اونقدر زبون ریخته و در باغ سبز نشون داده تا بچه من خامش شده. هر کسی غیر از پوریم بود خام میشد. شوهرش مگه جزی اسم شناسنامه‌ای سهم دیگه‌ای هم تو زندگیش داره. بچه من محبت ندیده تو این خونه که اسیر محبت یکی بیرون از این خونه شده. اصلا این دختر خودتون. اگه این خطا رو کرده بود چی کارش میکردید؟ غیر اینه که نصیحتش میکردید، راه درست رو نشونش میدادید. این کارو میکردید یا دست خالی از خونه مینداختیدش بیرون که بعدش پناه ببره به جاری و خواهرش. من بچه‌مو سپرده بودم دستتون تا با یه خطا این بلا رو سرش بیارید. آقا حجت که از شدت تعجب چشماش از حدقه زده بود بیرون گفت پوری چی کار کرده؟
زبیده خانم پرید وسط و گفت من نخواستم بهت بگم تا دلچرکین نشی نسبت به این دختر، اما انگار ننش عزمشو جزم کرده که آبروی دخترشو ببره. باشه آسیه، حرفاتو زدی. بذار منم بگم. دانیال و الهه یه شب رفته بودن مهمونی. تو اون مهمونی پوری رو با یه پسر دیگه دیدن. بحث گول خوردن و 4 تا حرف محبت آمیز نبوده. پوری با پسر مهمونی رفته. میفهمی یعنی چی آسیه؟ هی بهت میگم این گندا با هر چی به هم بزنی به ضرر خودته، منتها حرف گوش نمیدی. من خواستم بی سر و صدا حل بشه، اما شما انگار عاشق جار و جنجالی. اشک کل صورتمو خیس کرده بود. آقا حجت که ماجرا رو شنید با چنان دلخوری نگام کرد که دلم می‌خواست زمین دهم باز کنه و برم توش. زبیده خانومم با خشم گفت از کجا معلوم بیشتر از این پیش نرفته باشه؟ غیر اینه که از وقتی اومدی میگی دختر من ساده است. اگه این دختر ساده پاش به تخت اون پسر باز شده باشه چی؟ مگه دختر بودی که من بفهمم؟ چشمتو بستی و فقط دخترتو میبینی. اعتماد از دست رفته منو نمیبینی؟ نمیفهمی من دارم تلاش میکنم این گندو جمع کنم؟ آقا حجت کلاف چنگی به موهاش زد و گفت از ما چی میخواید آسیه خانم؟ هر کاری لازم بوده زبیده انجام داده. اگه بیرونش کرده بعدم خودش اومده دنبالش. خونه رو هم که به نامش زدیم. خطا کرده اما بازم ما باهاش مدارا کردیم. دیگه چیکار باید میکردیم که نکردیم؟ ننه کمی از موضع خودش پایین اومد، اما هنوزم حرف خودش بود. شما اگه میخوای دختر من با پسرت زندگی کنه که در این صورت چشم میبندید رو تمام خطاهای گذشته. اگه بحث دروغگویی هم باشه شما خودتون سرآمد همه دروغگوها هستید. دروغ گفتید، دروغ شنفتید. حالا هم حرفی ندارم من. یا میخواید این دختر اینجا بمونه که در این صورت میشه عروس این خونه، نه گلفت و نوکر این خونه. عروس این خونه نباید دستش پر جای زخم و خشکی باشه. اگرم فکر میکنید گناه بچه من غیر قابل بخششه، قبلا گفتم بازم میگم دستشو میگیرم برش میگردونم ده. جفتشون ور دل خودم باشم و قصه‌شون رو بخورم خیلی بهتر از اینه که ازم کیلومترها دور باشن و ندونم چی به سرشون میاد. بعد از سکوتی تقریبا طولانی آقا حجت گفت دخترت عروس این خونه اساسی خانم، بزرگترین عروس این خونه، احترامش هم واجبه. روز اول گفتم بازم میگم اگه خودش میخواد خونه سبا هم واسش اجاره میکنم، اما با این اوصاف به ما حق بدید دلچرکین باشیم از عروسمون. از خطایی که کرده فعلا همینجا بمونه، به همه ما نشون بده از کاری که کرده پشیمونه و دیگه همچین خطایی نمیکنه. به روی چشم خونه سبا هم براش میگیرم. بعد اینم من قول میدم پور این عروس این خونه دست به سیاه و سفید نزنه. حتی اگه بخواد درس بخونه خودم حمایتش میکنم، به شرطی که پاشو کج نذاره. خطا و اشتباهشو میذارم به پای بچگیش. رو حساب این که تا حالا ازش دروغ نشنیدم، الانم فرضو بر این میذارم که هر چی گفته راست بوده و رابطش با اون پسر از یه حدی فراتر نرفته. ننه بادی به قبقب انداخت و با غرور تشکر ساده‌ای کرد و گفت پس بعد از این طرف حساب من شما هستی. من فردا برمیگردم ده خودمون، اما هم زنگ میزنم با خود پوری حرف میزنم هم با شما. میخوام خیالم بابت بچم راحت باشه. آقا حجت به ننه قول داد همه چیز اونجوری میشه که اون میخواد. بعدم اشاره‌ای به زبیده خانم کرد و گفت ما میریم سالن واسه خوردن غذا. شما هم اگه حرف نگفته‌ای با دخترتون دارید حرفاتون رو بزنید و تشریف بیارید واسه نهار. من دوست ندارم مهمون خونم نهار نخورده بره. تنها که شدیم ننه دو دستی کوبید فرق سرم و با هرس گفت خاک بر سر بی‌لیاقتت کنن. هر کی جای این مرد بود سرتو همینجا رو سینت میذاشت. والا که اینا خوب باهات تا کردن. عروس من بودی میدونستم چه بلایی سرت بیارم. بعدم از جا بلند شد و چادرشو سرش کشید و گفت گم شو بیا یه چیزی کوفت کن. والا از دست شما دوتا من دق میکنم. با کنجکاوی گفتم توران چی شد ننه؟ میبریشته؟ آره، الهی بی ننه بشید من راحت شم. اون شوهر بی غیرت خاک بر سرش که آدم نیست. زن پا به ماهشو جوری زده که جای سالم تو صورتش نمونده. گفتم من زنده باشم و تو اینجوری زیر دست و پای شوهرت خار و ذلیل بشی، میبرمش خونم. آقاتم هرچی گفت خودم جلوش میستم. الهی جز جیگر بگیرید که آسایش ندارم از دستتون. کاش اجاقم کور بود. وارد سالن غذاخوری که شدیم ننه زبون به دهن گرفت و با تعارف آقا حجت با فاصله ازشون پشت میز نشستیم. بعد از نهاری که اصلا نفهمیدم چی خوردم، آقا حجت واسه اینکه حسن نیتش رو ثابت کنه جلوی جمع رو به ربابه گفت وسیله های پوری خانومو ببر تو اتاق سابق خودش. از این به بعدم اجازه نداری به پوری امر و نهی کنی. اگرم چیزی بشنوم بدون حرف اول تو رو بیرون میکنم ربابه. فهمیدی؟ ربابه چشمی گفت و با اخمای درهم لنگون راهی طبقه بالا شد. سیما با طعنه گفت
خوبه والا. 1000 جور گند زده، تهش هم حق به جانبه. انگار ما خطا کردیم. آقا حجت تشری به دخترش زد و ننه با خونسردی گفت: دختر من از نابلدیش بوده که همون دفعه اول دستش رو شده. خیلیا اونقدر واردن که 1000 جور گند بالا میارن و روش سرپوش میذارن و بقیه رو مسخره میکنن. با این حرف ننه، سیما که معلوم بود گر گرفته ساکت شد. ننه هم یکم دیگه نشست و بعد همراه آقا حجت که میخواست برگرده بره سر کار راهی خونه توران شد. میگفت مجید شبا خونه نمیاد و منم زن تازه زایمان کرده با یه نوزاد و تو اون دخمه ول نمیکنم برم. میگفت میرم میبرمش پیش قوم شوهرش تا تکلیف زندگیشو روشن کنن. اون روز قبل از رفتن ننه دنبال فرصتی بودم تا به ننه بگم اون همه پولو دادم دست توران. اما زبیده خانم 6 تنگ حواسش به ما بود و نمیخواستم جلوی اون حرفی بزنم. با خودم گفتم ننه که تورانو برده بالاخره بهم زنگ میزنه. اون وقت هر جور شده بهش میگم. بلکه پول هنوز دست توران باشه و بتونم برگردونم سر جاش. اینجوری لااقل میتونستم پولو به زبیده خانم بدم تا از زیر دینش بیرون بیام و مال حرام تو زندگی خواهرم نباشه. با اتمام حجت ننه وضعیت من خیلی بهتر شد. کلید اتاق سابقمو از ربابه گرفتم و دوباره ساکن اون اتاق بزرگ با نورگیر قشنگش شدم. این بار اما بیشتر قدر داشته هامو میدونستم و محتاط‌تر عمل میکردم. دلم میخواست دل زبیده خانومو به دست بیارم و خیالش رو راحت کنم که از اشتباهم درس گرفتم و دیگه تکرارش نمیکنم. زبیده خانوم اما به کل منو نادیده میگرفت. دیگه این گذشته کارای خونه رو روی دوشم نمینداخت. اما با هم جوری رفتار میکرد که انگار من اصلا وجود نداشتم. منم امید داشتم به مرور دلش صاف بشه و رابطمون عین قبل بشه. چون من اونجا به قدر کافی تنها بودم و نیاز داشتم دور و بریام حداقل با هم یه رفتار درست داشته باشن. یا حداقل ببیننم. مدتی از اون اتفاقات گذشته بود و تو تماسایی که با ننه داشتم فهمیده بودم زندگی توران با مجید حسابی به مشکل خورده و حتی وجود پسرشون نتونسته مشکلاتشون رو حل کنه. مجید جوفاشو کرده بود توی کفش که توران اگه منو میخواد باید برگرده سر خون زندگیش تو شهر. ننه حملش کرده بود که اون دخمه واسه دختر و نوه من مناسب نیست و هر وقت تونستی یه خونه درست درمون واسهشون بگیری میتونی بیای دست زن تو بگیری و ببری. ننه خیال میکرد مجیدم عین آقا حجت بهش باج میده. غافل بود از اینکه مجید از خدا خواسته خرج زن و بچه رو انداخته بود رو دوش آقامو. خودش هم معلوم نیست به قول آقا حجت سرش به کدوم آخربند بود که حتی درست و حسابی سر کار نمیرفت. جوری که بالاخره طاقت آقا حجت هم سر اومد و از کار اخراجش کرد. و با این کارش مجید جری تر شد و کلاً قید زن و بچه‌شو زد. ننه میگفت توران یه چشمش اشکه یه چشمش خون و همش چشم انتظاره که اون مردک بیاد دنبالش. آقاتم گفته قید آبرومو میزنم و طلاق دخترمو میگیرم و پسرشم تحویل خانواده شوهرش میدم تا اون مردک بفهمه قرار نیست بچه پس بندازه و ما خرجشو بدیم. ولی مگه توران میتونست از جگرگوشش بگذره؟ ننه میگفت از بس خون به دل خودش کرده، شیرش خوش شده و مجبوریم تو این وضعیت واسه این بچه شیر خشک بخریم. ننه و آقای مجیدم انگار نه انگار نوه‌ای دارن. فقط روز اولی با 1000 جور ادا اطوار اومدن دیدنش و بعدم رفتن و پشت سرشونم نگاه نکردن. بالاخره به هر سختی بود تونستم توی یکی از تماسایی که با ننه داشتم ماجرای پولی که به توران داده بودم و مطرح کنم. البته که جرئت نکردم بگم اون پولو دزدیدم. وگرنه ننه از پشت تلفن دمار از روزگارم در می آورد. بهش گفتم مقداری پول به توران قرض دادم و حدس میزنم خرجش نکرده باشه. گفتم به توران بگه پولو لازم دارم. ننه هم بی‌حوصله حرفمو به توران زد و کمی بعد صدای توران از فاصله دورتر به گوشم رسید که دلخور میگفت اون پول که دست من نیست. همون موقع دادمش به مجید. بگو بره از خودش پس بگیره. ننه هم غرغر کنان گفت این خبر مرگشو بیارن واسم. پول از خواهرت گرفتی دادی اون لنده هور چرا؟ حالا چقدر پول بوده؟ تو مگه از پدر شوهرت خرجی نمیگیری؟ پول میخوای چی کار؟ ذلیل مرده. باز یه گنده دیگه نزنی من مجبور شم بیام اونجا گردن کج کنم منت بکشم. تمرگیری تو خونه میخوری و میخوابی پول واسه چیته؟ پولی که دست اون مردک افتاده تا قیام قیامت به دستت نمیرسه. لب گزیدم و گفتم آخه ننه. بحث 100 تومن 200 تومن نیست که من ازش بگذرم. حرف 4000 تومن پوله. توران گفت میخوان خونه بخرم پول لازمن. بعد کردم بهشون کمک کردم. حالا من باید پولو برگردونم به زبیده خانم. چه کار کنم؟ چطور جورش کنم؟ ننه با صدایی که تعجب از توش موج میزد گفت 4000 تومن؟ خاک بر سر. تو اینقدر پولو از کجا آوردی که دادی به این ننه مرده؟
توران که صداشو واضح از پشت تلفن میشنیدم گفت پول خودش که نبوده ننه، رفته از اتاق پدر شوهرش دزدیده. حالا هی بزنش تو سر من که پوری از تو بهتره. دختر خانومه دزدی کرده ننه، دزدی. توران که اینو گفت ننه جیغی کشید و گفت الهی جوون مرگ بشی پوران، خواهرت راست میگه. ترسیده تلفنو گذاشتم سر جاشو فوشی نثار توران کردم. میدونستم که دیگه باید قید اون پولو بزنم. الحقم که زبیده خانم تو اون مدت دیگه به روم نیورده بود و حرفی از اون پول نزده بود. منم اونقدر به قول الهه آسه میرفتم و آسه میومدم که کم کم رفتار زبیده خانومم داشت با هم بهتر میشد. نزدیکای سال نو بود که یه روز زبیده خانم همراه الهه اومدن سراغم. داشتم مداد رنگیای عباسو تراش میکردم که زبیده خانم نشست روبروم و رو به الهه گفت خودت بهش بگو. الهه با ملایمت گفت راستش زبیده خانم به من گفتش که مدتیه که جلوگیری نداشتی اما آبستنم نشدی. با شرم سرمو پایین انداختم. الهه دستمو گرفت و گفت این که خجالت نداره عزیزم، یه امر طبیعیه. اگه مشکلی نداری من از دکتر برات نوبت گرفتم، بریم یه سر معاینت کنه. حتی نخوای بچه دارم بشی بهتره یه دکتر زنان معاینت کنه. این دکتری که میگم دکتر خودم هم هست، استادم هم هست، یه خانم بسیار مهربون و باسواد. اصلا بابت چیزی هم نگران نباش. با خجالت گفتم من مشکلی ندارم. باشه میام. الهه لبخندی روی لبش نشوند و گفت دیدی زبیده جون، گفتم که پوری منطقیه، پس حاضر شو بریم. با تعجب گفتم الان؟ آره دیگه، واسه 2 ساعت دیگه نوبت گرفتم. یه دوش بگیر، لباس بپوش، تا تو بیای من هوای عباسو دارم. باشه گفتم و به سمت حمام رفتم. 1 ساعت بعد حاضر و آماده همراه الهه از خونه بیرون زدیم. چشمم که به ماشین دانیال افتاد ترسیده گفتم مگه با آقا دانیال میریم؟ الهه بازومو گرفت. نه عزیزم، ماشینشو ازش قرض گرفتم که معطل نشیم. خیالم راحت شد و سوار شدم. مطب زیادم از خونه دور نبود. یه پزشک زن تقریباً 50-60 ساله بود که چند تا سوال ازم پرسید. بعدم چند تا آزمایش واسم نوشت و یه سری دارو داد و گفت همه رو سر وقت بخورم و 1 ماه دیگه با جواب آزمایش رو برم پیشش. الهه داروها رو خرید و خیلی دقیق طرز استفادهش رو بهم یاد داد و ازم خواست همه رو سر وقت مصرف کنم. البته که من همچین قصدی نداشتم، چون هنوز وضعیت زندگی مشخص نشده بود و نمیخواستم تو شرایطی که خودم بلا تکلیف بودم یه بچه بیارم و وضعیتم رو بدتر کنم. من زندگی توران رو دیده بودم و درس گرفته بودم. تازه شرایط زندگی اون به ظاهر خیلی بهتر از من بود. حداقل شوهرش یه آدم عادی و نرمال بود. بعد از اون روز الهه بارها و بارها بهم یادآوری میکرد که داروها رو درست سر وقت بخورم. حتی موعد ماهانم هم دستش بود و توصیه‌های لازم رو بهم میکرد. منم بهش شش میگفتم، اما کار خودم رو میکردم، چون ابداً دلم نمیخواست بچه دار بشم. خودم رو ضعیف و بی‌پناه میدونستم و دلم نمیخواست تو همچین شرایطی پای یه بچه رو به زندگی باز کنم. موعد سال تحویل که شد، زبیده خانم و خانواده‌اش تصمیم گرفتن برای عید برن سفر. ربابه هم بهونه مریضی مادرش رو داشت و درخواست مرخصی کرده بود. منتها زبیده خانم دلش رو نداشت من و عباسو با هم تنها بذاره. در نهایت الهه و دانیال قول دادن هوای ما رو داشته باشن و زبیده خانم در حالی که هنوز خیالش بابت ما راحت نبود بار سفر بست و ربابه رو هم برای 10 روز مرخص کرد. خودش هم غیر مستقیم به الهه حالی کرده بود که نه خودش تنهایی بیاد خونه، نه دانیالو تنهایی بفرسته خونه. میگفت روزی 1 بار 2 تایی بهشون سر بزنید. اگه خریدی دارم براشون انجام بدید و در کل دورادور هواشون رو داشته باشید. یادم 2 روز مونده بود به عید که زبیده خانم اومد سراغم. هنوز اما انگار 2 دل بود واسه رفتن. اشاره‌ای کرد تا بشینم رو مبل و در حالی که داشت چای می‌نوشید با جدیت گفت خوب به حرفام گوش کن پوری، چون این آخرین فرصتیه که برای اثبات خودت داری. اگه بدونم پاکج گذاشتی قید همه چیو میزنم و پست میفرستم خونه آقات. 10 روز دارم میرم سفر. بذار خیالم بابت تو و عباس راحت باشه. حق نداری تو این 10 روز پاتو از خونه بیرون بذاری. دانیالم تو این شهره و مطمئن باش اگه بخوای پاتو کج بذاری سری متوجه میشه. باد به گوشم برسونه رفتی پی دلتو دوباره با اون مردک رابطه گرفتی. من میدونم و تو. به دانیالم گفتم به تو هم میگم. دانیال اجازه نداره تنهایی بیاد اینجا. الهه هم همینطور. فکر کنم دیگه فهمیدی عباس به الهه چشم داره. الهه هم بهش زیاد محبت میکنه. سری قبلی که تو رفته بودیده نصیب بود آبرومونو ببره. اگه بلایی سر الهه میومد من چه خاکی باید تو سرم میریختم؟ جواب آقاشو باید چی میدادم؟
دانیالو کجای دلم میذاشتم. واسه همینم نمیخوام الهه به تنهایی بیاد اینجا. بذارید بعد این همه وقت اضطراب و نگرانی با خیال راحت برم. پس چی شد؟ نه الهه نه دانیال تنها تو این خونه پا نمیذارن. این که تنها پا نذارنم وظیفه توئه. اجازه نمیدی کسی تنها بیاد تو این خونه. با خجالت گفتم چشم، خیالتون راحت باشه. من کاری نمی کنم که شما شرمنده بشید. حواسم به همه چیز هست. زبیده خانم از جا بلند شد و گفت همه چی واسه‌تون خریدیم. از گوشت و مرغ و حبوبات گرفته تا میوه و سبزیجات، تا لبنیات و شوینده و هر چی که فکرشو بکنی. بعید میدونم نیازی به خرید خونه داشته باشی. اما اگرم نیازی بود، کافیه به الهه بگی. نمیخوام با دانیال حتی هم کلام بشی. این موردو نمیتونم به الهه بگم، برای همین دارم به تو تاکید میکنم. با دانیال تحت هیچ شرایطی تنها نمیمونی. فهمیدی؟ ببین چند بار دارم تکرار میکنم. چشمی گفتم و خیالش رو راحت کردم که میتونه با دلی راحت بره سفر. فردای اون روز آقا حجت اول ربابه رو رسون ترمینال تا بره سری به مادرش بزنه. بعدم خودشون حاضر و آماده ساعت 9 صبح از خونه بیرون زدن. اوایل جنگ بود و جو کل شهر را به هم ریخته بود. و زبیده خانم و خانواده‌اش میخواستن برن سمت شمال. منم خیلی دلم میخواست باهاشون برم. اما میدونستم شرایط عباس جوری نیست که بتونه بره سفر. به شدت وابسته ی اتاقش و وسایلش بود و اگرم گاهی برای مراجعه دکتر از خونه بیرون میرفتیم مدام بیقراری میکرد و دلش میخواست زودتر برگرده به خونه. خونه که خالی شد برای رها شدن از سکوت خونه پناه بردن به آشپزی کردن. روز اول و دوم همه چیز خوب بود. دانیال و الهه دم غروب می اومدن و نیم ساعتی میموندن و خیالشون که بابت همه چی راحت میشد خداحافظی میکردن و میرفتن. اول قرار بود عید اون سال مراسم عروسی الهه و دانیال باشه، اما کارای تعمیرات خونه‌شون جور نشده بود و مراسم موکول شده بود به اواخر تابستون. روز سوم بود و نزدیکای ظهر بود. جلوی تلویزیون نشسته بودم و همونطور که به عباس میوه میدادم حواسم به اخبار جنگ بود که زنگ خونه زده شد. با تعجب از جا بلند شدم. سابقه نداشت اون ساعت از روز کسی در خونه رو بزنه. وارد حیاط که شدم با صدای بلندی گفتم کیه؟ صدای ضعیف الهه به گوشم رسید. سری در رو باز کردم. الهه با چشمای قرمز شده از گریه وارد خونه شد. با تعجب گفتم طوری شده؟ این چه حال و روزیه؟ همونجا دم در روی زمین نشست و زد زیر گریه. با ناراحتی زیر بازوشو گرفتم و بلندش کردم. کمکش کردم و بردمش تو سالن. عباس با دیدن الهه و گریه کردنش اخم کرد و نزدیک شد. دست الهه رو گرفت و بوسید و گفت گریه نکن. کی اذیتت کرده؟ بگو تا برم بزنمش. دویدم و لیوان آبی واسه الهه آوردم. وقتی برگشتم دیدم عباس یه جوری چسبیده به الهه نشسته که کاملا مشخص بود قصد و غرضی داره. دیگه تو این مدت حالتهای عباسو خیلی خوب میشناختم. مخصوصاً که از وقتی خونه خالی شده بود من با هزار جور ترفند نذاشته بودم بهم دست بزنه و اونم انگار حالش کم کم از کنترل خارج میشد. الهه معذب‌وار کمی عقب رفت. عباس اما دوباره خودشو بهش چسبوند و تون تون گونه‌شو بوسید. گریه نکن دیگه. کی اذیتت کرده؟ دانیال، خودم میزنمش. تو فقط گریه نکن. تشری به عباس زدم و گفتم عباس، برو مداد رنگیاتو بیار بذار من با الهه حرف بزنم. عباس دوباره خم شد و چند بار دیگه گونه الهه رو بوسید. هرچی هم الهه عقب میرفت عباس باز کار خودشو میکرد. کلافه بازوشو گرفتم و کشیدمش عقب و مجبورش کردم بره بالا. خودم هم نشستم کنار الهه و دست و رشونش انداختم و گفتم چی شده الهه؟ چرا اینقدر به هم ریختی؟ با آقا دانیال دعوا کردی؟ حقه خونه سری تکون داد. خستم کرده. دیگه نمیتونم تحمل کنم. به خدا پوری، خوش به حالت که عباس اگه عقلش کمه لااقل چشمش دنبال این و اون نیست. من میدونم دانیال دوستم داره. میدونم عاشقمه. اما این مرد مریضه. به خدا مریضه. انگار نمیتونه نگاهش رو کنترل کنه. هر زنی میبینه نگاهش میفته دنبالش. 1000 بار سر این ماجرا بحث کردیم. میگه مهم اینه که من عاشق توام. من مال توام. این نگاه ها از سر عادته. خودت داری میبینی دیگه. من چقدر تلاش میکنم از همه لحاظ بهترین باشم. چقدر روی غذام حساسم که هیکلم به هم نریزه. مدام آرایش میکنم و طبق مد روز لباس میپوشم تا چشم و دل دانیال سیر باشه. تا تو خیابون و مهمونی نگاهش به اون و اون نیفته. اما من هر کاری کنم اون دست از این کارش بر نمیداره. ما امروز نهار مهمون داییم بودیم. به خدا نمیخوام کسی رو خراب کنم. ولی دختر دایی من 3 برابر من هیکلشه.
بازوی اون اندازه رون پای منه. نه سواد درست و حسابی داره، نه اخلاق درستی. یه جوری آرایش میکنه که آدم خندش میگیره. من چقدر تلاش کردم بین خانواده‌ام دانیالو بردم بالا. همه آقای مهندس صداش میکنن. واسه خودش ارج و قربی داره. بعد این آقا دور از چشم من تو حیاط پشتی خونه داییم با دختر داییم ریخته روهم. من خاک بر سرم دنبالش میگشتم که یهو دیدم دختر داییم از حیاط پشتی زد بیرون. آرایشش روی صورتش پخش شده بود و لباسش هم به هم ریخته بود. من خاک بر سر اصلا فکر نمی‌کردم با دانیال باشه. ولی وقتی منو دید و سری رفت و بعدش هم دیدم دانیال یواشکی از حیاط پشتی زد بیرون، تازه فهمیدم با هم بودن. از همونجا تا اینجا پیاده اومدم و گریه کردم. دانیال یه مسیری اومد دنبالم، اما اونقدر سرش داد و هوار کردم که چند نفر ریختن سرش و منم اومدم اینجا. به خدا دارم دق میکنم پوری. من چی کم دارم؟ به جون مادرم 100 بار تا پای طلاق رفتم. پدرم هم همه جوره پشتمه، اما دلم نیومده. آخه من خر دوستش دارم که همه جوره کنارش موندم، که با بد و خوبش ساختم. تو فکر کردی واسه چی من هی عروسی رو دارم عقب میندازم؟ واسه خاطر همین رفتار دانیال، وگرنه خونه ما که خیلی وقت حاضره. صدای به هم خوردن در حیاط به گوشم رسید. سری از جا بلند شدم و از پنجره نگاهی به حیاط انداختم. دانیال بود. لنگ میزد و از دور مشخص بود حسابی کتک خورده. الهی تا فهمید دانیاله، سری در سالن رو از پشت قفل کرد و گفت ردش کن بره. هرگز نمیخوام باهاش حرف بزنم. دانیال مشتی به در کوبید و از پشت در داد زد باز کن درو. باز کن ببین چه بلایی سر من آوردن اون بی‌شرفا. منو ول کردی، خودت اومدی اینجا. تمام بدن الهه میلرزید. با غصه بغلش کردم و گفتم بشین همینجا، من باهاش حرف میزنم. یکی از پنجره ها که حفاظ داشت و باز کردم و رو به دانیال که حسابی به هم ریخته بود گفتم آقا دانیال شما برو، من باهاش حرف میزنم. آروم ترک شد، خبرتون میدم بیای دنبالش. دانیال مشتی به در کوبید و بی توجه به حرف من با خش گفت باز کن این در وامونده رو الهه. به خدا قسم برم پشت سرم هم نگاه نمی‌کنم. دل لعنتی، به حرف من گوش نداده واسه چی عین جن زده ها فرار کردی؟ میگم اون دختره عوضی خودش به من نزدیک شد، اما من پسش زدم. برو از خودش سوال کن. اصلا اومد منو تو حیاط خفت کرد. هی زیر گوشم گفت من دوست دارم و بیا یه مدت با هم باشیم. اما من زدم تو پرش. اونم آویزونم شد تا مثلا از این راه خامم کنه. الهه باز کن درو. آخه فکر میکنی من اونقدر احمقم که زیر گوش زنم با یکی دیگه بپرم؟ اصلا اون دختره چی داره که من حتی بخوام بهش نگاه کنم؟ احمق نشو الهه. هرچی دانیال میگفت اما بیفایده بود. الهه فقط گریه میکرد و نمیخواست تحت هیچ شرایطی دانیالو ببینه. در پشتی خونه و راه ورودی که از اتاق زبیده خانم بودم قفل بود و در نهایت وقتی دانیال دید حرفاش راه به جایی نمیبره، فوشی نثار ایل و تبار الهه کرد و با خشم از خونه بیرون رفت. با رفتنش به سختی الهه رو از روی زمین بلند کردم و بردمش تو سالن. یه لیوان شربت گلاب و زعفرون براش درست کردم تا بلکه کمی آروم بگیره. نیم ساعت بعد بالاخره گریه و حقیقش تموم شد. نفس عمیقی کشید و با صدای گرفته‌ای گفت عباس بالا تنهاست. من میرم یه سری بهش بزنم، یکم باهاش نقاشی بکشم، بلکه یکم فراموش کنم چی به سرم اومده. باشه‌ای گفتم و برای کشیدن ناهار راهی آشپزخونه شدم. حدود نیم ساعت بعد ناهار رو تو سینی بزرگی گذاشتم و از پله‌ها بالا رفتم. اما همین که رسیدم بالا دیدم الهه اخماش در همه و عباسم به حالت قهر تو خودش جمع شده. سینی غذا رو روی میز 4 نفره یه گوشه سالن گذاشتم و با کنجکاوی گفتم چیزی شده الهه؟ الهه غرغر کنان گفت چیزی نیست. عباس یکم زیاده روی کرد، دعواش کردم قهر کرد. همونجور که پلو رو میکشیدم گفتم تو چی زیاده روی کرد؟ الهه کلافه نفس عمیقی کشید. هی به هم میچسبه، مدام میخواد بوسم کنه. اوایل حساسیت به خرج نمیدادم، با خودم میگفتم بچه است، ولی رفتارش داره آزاردهنده میشه. دانیالم اصلا این کارو دوست نداره، ولی عباس انگار اصلا حالیش نیست. راستش تو این مورد من خود الهه رو مقصر میدونستم. زیادی به عباس بها میداد و از سر دلسوزی خیلی بهش نزدیک میشد. اصلا تو درز لباس پوشیدنش جلوی عباس دقت نمیکرد و با وجود رفتارای عباس به جای اینکه ازش دوری کنه بیشتر به دیدنش میومد. هر بارم کسی چیزی میگفت با شوخی خنده میگفت عباس بچه‌ست و از این رفتاراش منظور خاصی نداره. الهه کمی از غذاش خورد و در نهایت نتونست دلخوری عباس رو تحمل کنه. واسه همینم واسهش غذا کشید و برد کنارش نشست و کلی منتشو کشید تا بالاخره عباس راضی شد غذاشو بخوره.
مدام اما موقع غذا خوردن خودشو به الهه میچسبوند و هی دست روی بازوش میکشید. منم واقعا واسم عجیب بود که چرا الهه عکس‌العمل بدی نشون نمیده یا لااقل لباس پوشیده تری تنش نمیکنه. الهه عباس رو عین امید میدید، اما عباس اصلا شبیه به امید نبود. درست عقلش عین بچه‌ها بود، اما نیازاش اصلا شبیه به بچه‌ها نبود. رفتار عباس حتی واسه منی که زنش بودم هم اذیت کننده بود. مدام موهای بلند الهه رو میگرفت و بو میکشید و میگفت چقدر بوی خوبی میدی و بعد با ذوقی بچگانه میخندید و دستاشو به هم میکوبید. بعد از نهار الهه کنارم نشست و گفت میخوام اگه مشکلی نداری امشب و اینجا بمونم. دوست ندارم برم خونه به نصیحتای مادرم گوش بدم. یه سر بیرون کار دارم میرم، بعد واسه شب میام اینجا. در سالن‌رو از پشت قفل کن دانیال نتونه بیاد. الهه رفت و منم از ترس اینکه دانیال بیاد سری از پشت در سالن قفل کردم. اما همش حرف زبیده خانم میومد تو ذهنم که میگفت نه الهه نه دانیال اجازه ندارن تنهایی بیان و اونجا بمونن. میدونستم زبیده خانم چرا همچین حرفی زده. اون میترسید عباس قصد و منظوری داشته باشه و از سر کم عقلی رفتار بدی از خودش نشون بده. ولی خب به الهه هم نمیتونستم نبگم. به هر حال اونم عین من عروس اون خونه بود. الهه که رفت عباس غرغر کنان لگدی به وسایلش زد و گفت چرا الهه رفت؟ بگو بیاد باهاش نقاشی بکشم و بازی کنم. بی‌حوصله گفتم الهه مگه همبازی توئه؟ بیا داروهاتو بخور بخواب. تا بیدار بشی الهه هم اومده. با 1000 جور منت کشی و باج دادن داروها رو به خورد عباس دادم. نیم ساعت بعد از خوردن دارو بود که کم کم گیج شد و روی مبل دراز کشید. عباس که خوابید رفتم و یکی از اتاقای پایینو برای الهه حاضر کردم. ساعت نزدیک 6 عصر بود که یه بار دیگه دانیال اومد خونه و کلی تهدیدم کرد که اگه درو براش باز نکنم یه بلایی سرم میاره. هرچی هم بهش میگفتم الهه رفته و اینجا نیست به گوشش نمیرفت. 1 ساعتی تو حیاط موند و بعد خسته شد و رفت. چند دقیقه بعد از رفتن دانیال بود که زبیده خانم به عادت همیشه به خونه زنگ زد. رفته بودن سمت رودبار. از آب و هوای خوش اونجا تعریف میکرد و قول داد تو اولین فرصت منو هم با خودشون ببرن سفر. میگفت شاید بشه عباسو هم بیاریم بچه بعد از این همه وقت دلش کمی باز بشه. سراغ اوضاع خونه رو گرفت. منم چیز خاصی نگفتم. عین شبای گذشته گفتم همه چی رو به راهه و عباس هم داروهاشو سر وقت میخوره و دانیال و الهه هم هر روز اسب همون سر میزنن. با خودم گفتم دلیلی نداره دعوای بین الهه و دانیالو بهش بگم و خیالش رو راحت کردم که همه چیز خوبه و میتونم با خیال راحت به سفرشون برسن. به هر حال گفتن حقیقت و حرف زدن از حال الهه و شرایط بینشون چیزی رو عوض نمی‌کرد و زبیده خانم از راه دور کاری ازش ساخته نبود. بلافاصله بعد از اون تماس تلفنی سر و کله الهه پیدا شد. مشخص بود بازم کلی گریه کرده و حال خوبی نداره. راهنماییش کردم بره تو اتاقی که واسش آماده کرده بودم و خودم هم تنهاش گذاشتم. عباس اما از وقتی فهمید الهه اومده بنای ناسازگاری گذاشت. مدام خودشو تکون میداد و با بیقراری اسم الهه رو می آورد. رفتارش واقعا واسم عجیب بود. مدام ناخناشو میجوید و بهونه الهه رو میگرفت. جوری که دیگه نتونستم کنترلش کنم و مجبور شدم ببرمش پایین تا الهه رو ببینه. الهه که صدای عباسو شنید از اتاق بیرون زد. با دیدنش اخم می‌کردم و سرمو پایین انداختم. اصلا لباس مناسبی تنش نبود. یه بلوز آستین کوتاه با یه دامن تا بالای زانو. اونم تو شرایطی که خودش میدید عباس چقدر نسبت بهش کشش داره و مدام تلاش میکنه بهش بچسبه. الهه اما بی خیال کنار عباس نشست و تلویزیون رو روشن کرد و رو به من گفت زبیده جون اینا قرص آرام بخش ندارن تو خونشون؟ شونه‌ای بالا انداختم و گفتم نمیدونم. اگرم باشه من خبر ندارم. پس لطفاً جعبه داروها رو واسم بیار خودم چک کنم. جعبه رو که به دستش دادم کمی تو داروها گشت و در نهایت قرصی برداشت و ازم تشکر کرد و گفت خیلی سرم درد میکنه. اونقدر فکر و خیال تو سرمه که مطمئنم شب خوابم نمیبره. کنارش نشستم و همونطور که خیره بودم به عباسی که بهش چسبیده بود آروم گفتم بهش فکر نکن. سعی کن آروم که شدی باهاش حرف بزنی شاید راست میگه. الهه پوزخندی زد. بچه شدی پوری؟ هنوز نفهمیدی دانیال چه جونوریه؟ برای پیش بردن کار خودش 1000 تا دروغ سر هم میکنه. اونقدر چرب زبونه که هر سری همینطور خرم میکنه. اما آخه تا کی؟ نگاه خیره منو که به عباس بود دید و با ملایمت گفت خب دیگه من برم بخوابم شاید با این قرص خوابم ببره. سری تکون دادم و شب بخیری گفتم. عباس اما نمیخواست اجازه بده الهه بره. میگفت بمونه اینجا با هم بازی کنه و نقاشی بکشیم.
در نهایتم مجبور شدم به زور ببرمش بالا و سرشو با کتاب و نقاشی گرم کنم تا به خیال الهه بشه. عباس غرغر کنان دفتر نقاشی رو از دستم کشید و پرت کرد گوشه‌ای و با حرص گفت من نمیخوام تو با هم بازی کنی. میخوام الهه پیشم باشه و با هم بازی کنه. نشستم روبروش و با جدیت گفتم اما اجازه نداری بری پایین. بعد از این حق نداری به الهه دست بزنی یا بوسش کنی. وگرنه میفرستم زیر زمین. فهمیدی؟ واسه اولین بار بود که با زیر زمین تهدیدش میکردم. یعنی چاره‌ای نداشتم. کسی تو خونه نبود و خودم تنهایی از پس شنگار بر نمی اومدم. با مشت ضربه‌ای به کتفم کوبید و صداشو بالا برد. الهه باید زن من بشه. تو برو زن دانیال شو. الهه زن من بشه. بعدم بنای گریه ساری گذاشت و 2 پاشو محکم میکوبید زمین و عین بچه‌های 6-7 ساله شروع کرده بود به گریه کردن و جیغ کشیدن. واقعا نمیتونستم کنترلش کنم. با خودم گفتم داروهاشو زودتر بدم بلکه خوابش ببره و دست از سرم برداره. خسته از سر و کله زدم با عباس، نیم ساعت زودتر از همیشه داروهای شب عباسو براش بردم و یکی یکی به خوردش دادم. عباس روزی 5 قرص میخورد. 2 قرص ظهر و 3 قرص شب. هم برای تنظیم خوابش هم برای کم کردن هیجانش. قرص سومو که بهش دادم دهنشو باز کرد و 2 از قرصا رو انداخت بیرون و شروع کرد به داد و بیداد کردن که من دیگه قرص نمیخورم. سرشو مدام به چپ و راست حرکت میداد و یه سر تکرار میکرد قرص نمیخوام. قرص نمیخوام و قرص نمیخورم. اول سعی کردم با ملایمت باهاش رفتار کنم، اما هیچ جوره به حرفم گوش نمیکرد. سرشو تکون میداد و مدام لگد میزد و فحشم میداد. کلافه روی زمین نشستم تا ببینم کدوم قرصا رو انداخته بیرون تا دوباره به هر زوری شده به خوردش بدم. اما همین که سرمو خم کردم تا زیر تختو ببینم، دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.